همیشه مامان من اول سال اولین دیالوگش این بود که میگفت انگشت نما نکنی خودت تو چشم نیا. همیشه این دیالوگو میگفت. من اینجوری بودم که باشه مامان، همونو میرفتم لو میدادم، انگار مثلا این حسو داشتم که بچه‌ها بتمن منم. به کورنر کیا رکنی خوش اومدید. امروز کیا به کوزی کورنر اومده تا با هم مروری داشته باشیم روی مدل تبلیغاتی که داره میسازه. من جلب توجه رو دوست دارم. ببینیم چطوری به این خروجی‌های نو رسیده. به خدا من میدونم این قراره چی بشه. مدل ایده پردازی و خلاقیتش به چه نحوه؟ ایده درست در جای درست. مروری داشتیم روی ویژگی‌های بارز شخصیتی خودش که تأثیر مستقیم داشته بر روی خروجی‌های خلاقش. خستم میکن دیگه، به هم لذت نمیده. برگشتیم به گذشتهش. ماهی صفت زنگ زده خونمون. شروع ماجرا از کجا بوده؟ نمیدونم کجاست، ولی خیلی این آدم اصلا یه جورایی همه چیزا من مدیون این آدمم. تو زندگی دنبال چه چیزی هست؟ به شدت ماندگار شدن رو دوست دارم. اگر فکر میکنید براتون دوست داشتنی خواهد بود، با من و کیا رکنی همراه باشید. کوچکترین حرفی که اصلا به نظرتون مهم نیست چه اهمیتی داره؟ میتونه یه تأثیر بزرگ بذاره تو زندگی یک فرد. الان با چند تا مثالی که تو زدی من دادم داری میبینی خیلی چیزا مشخصی، خیلی مهمه. قبل از اینکه بریم سراغ گفتگو اصلی، اومدم یادآوری کنم که کوزی کورنر یک بازه 5 ساله رو برای خودش قرار داده تا تبدیل به یه پادکست بین‌المللی بشه. توی این مسیر به کمک تک تکتون احتیاج داره. ما رو به دیگران معرفی کنید، پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید، کمک کنید جامعه مخاطب بزرگتر و گسترده‌تری بسازیم. هر چقدر عدد مخاطبامون بالاتر بره، قدرت رسانه‌ایمون بیشتر میشه. بریم ببینیم با کیا در مورد چه چیزایی صحبت کردیم. دمت گرم که به کوزی کورنر اومدی. دمت گرم که دعوت کردی و این فرصت دادی منم توی کوزی کورنر شما باشم. فدای شما باشه. بهت گفتم بیای کوزی کورنر، چند تا نکته هست در مورد تو که منو خیلی مشتاق کرده بود ببینم تو با هم دیگه گپ بزنیم. اول از همه سناریوهایی که برای ویدیوهای تبلیغاتی که برندها دارن بهت میدن خودت مینویسی؟ برند سناریو نمیده، برند بریف میده و نسبت به لیمیت هایی که توی بریف هستش و خودشون میگن، اسلوگان هایی که دارن، دیتیلز هایی که توش هست، اون سناریوی ساخته میشه دیگه. آره، حالا نه توسط من، سناریوی ویدیوهایی که ویدیوها بله نه شخص خود من اوایل خودم مینوشتم. الان خب در واقع امیر که کار تصویرمو میکنه خیلی توش دخیله، پدرام که توی شعر به من کمک میکنه خیلی دخیل شده. یعنی کار تیمی دارید انجام میدید؟ خیلی الان امیر کیه منظوره؟ امیر کیانی که تمام تصویرهای کارا رو امیر کیانی میگیره. خیلی موقع ها بریف میاد و من اینجوریم که خب چیکار کنیم، گیجیم، یهو مثلا مهندسی معکوس میشه، یعنی اصلا از یه ایده تصویری میده که سناریوی اینور شعر و موزیک ساخته میشه. خیلی موثره. مثلا پدرام که تو شعر کمک میکنه و اینا، یهو یه چیزی میگه، یه رفرنسی میده که اصلا همه چی از اون شکل میگیره. قبلا همه چی دست خودم بود، ولی احساس کردم که خیلی هم کیفیت کار، هم در واقع سرعت پیشرفت کار رو من میتونم با تیم ورک کنم، تیمی که خب دیگه میشناسمشون و همه جوری باشون اوکی هم بهبود بدم. نکته حالا جالب‌تر اینه که حالا جدا از این که خیلی کار خلاقانه‌ایه، ولی لازم نیست که حتی خودت حضور داشته باشی. من اگر حتی تو رو هم نبینم متوجه میشم این خروجی کیاه. یه امضایی روش خورده دیگه. یعنی انگار یه کاری رو انقدر تکرار کردی تو این 7-8 سال، تو هر فیلد که هر سری هم که باز اومدی عوضش کردی، ولی هویت رو ساختی، هویت رو پیدا کرده. برگردیم عقب. آدما به این که یه نفر داره تبلیغ میکنه یه گاردی داشتن، این هم داره تبلیغ میکنه دیگه. حالا بماند که خب اون راه سروایو کردن اون طرفه که بخواد تو اون فضا بمونه. ولی اولین بار فکر میکنم فیلیمو بود اگه اشتباه نکنم که اومد پیشنهاد داد که تبلیغ کنه. من قبلش خیلی محکم گفتم نه من تبلیغ نمیکنم و اینا، مثلا چه میدونم 200-300 هزار تا فالوور داشتم. زمانی که اومد داد من گفتم که دوست دارم اینو به سبک خودم انجامش بدم، که اون اوایل میومدم یه حالت موزیک آکاپلا درست میکردم، بعد یه متنی برای اون بریف به صورت شعر در میآوردم، روی اون میخوندم. شروع کردم و دقیقاً تایمی بود که
تبلیغ به این شکل بود که بچه‌ها فلانیو که دیگه همتون میشناسید بکشید بالا برید تو پیجش. خیلی جواب گرفتم و از لحاظ فالووری هیچ وقت من خیلی بالا نبودم. خب یعنی همین الانش هم مثلا نسبت به بچه‌هایی که خیلی فعالیت میکنن اونقدر مثلا فالوور عجیبی ندارم، رشد فالوور عجیبی ندارم، ولی از لحاظ تبلیغات چون یه چیز متفاوتی رو ارائه میدادم مشتری خودم رو داشتم و همچنانم به همین شکله. فکر می‌کنی چه چیزی باعث شده که مشتری خودتو داشته باشی؟ تاثیرگذاری که روی مخاطب داشتی بیشتر بوده نسبت به بقیه‌ای که داشتن تبلیغ میرفتن؟ بعضی وقتا نه، بعضی وقتا حتی اثرگذاری شاید اونجوری که بایدم نبوده، ولی چون خلاقانه بوده یه حالت به قول خود امضا داشته روش، این مونده. مثلا اون تبلیغ اکتیدنت که میگفت همیشه اندونم تمیزه تو دهن طرف میافتاد وقتی میشنید اکتیدنت تو دهنش میافتاد. شاید ویدیو مثلا ویوش نسبت به اون تبلیغات کمدی کمتر بود، ولی یه چیز بامزه شده بود، چیز خلاقانه شده بود که برند دوست داشت یه دونه هم توی این فیلم تبلیغ بده. با اینکه میگم خیلی وقتا ویدیو بخوایم بر اساس ویو صحبت کنیم، ویو شاید نسبت به کمدی مثلا پایین‌تر بود. خیلی جاها داری ریسک هم میکنی موقعی که داری سناریوی تبلیغاتی برای برند کار میکنی. چجوری متقاعدشون میکنی که همراهیت کنن، بپذیرن، بهتون فضا و فرصت رو بدن؟ برای مثال یکی از ویدیوهای اخیرت پشت یه وانت روی مبل نشستی داری رپ میکنی. آره فروختن همچین ایده‌ای خودش سخت و زمانبر و سخته. همچنان این از اول سخت بوده، به خاطر اینکه ببین برای یک تبلیغ، یعنی اون تبلیغی که ما داریم میبینیم، من نیستم و برند کلی آدم این وسطه. بله. من بریفو میگیرم، یه ایده میدم، ایده رو میدم به آژانس. بله. آژانسی که واسطه آژانس میفرسته برای مثلا مدیر مارکتینگ اون برند، دوباره اون میده به بالایی. این وسط خب هر کی یه چیزی روش بذاره، میدونی سلیقه اون فردها، اون افراد دخیل میشه توش، برمیگرده به من. و دقیقاً چیزی که داری میگی خیلی خیلی یکی از دغدغه‌هایی که همچنان من باهاش درگیرم، خیلی انرژی میگیره که تو بجنگی که ببین به خدا من میدونم این قراره چی بشه، رفرنس بدی، نزدیکترین رفرنس رو بهشون بدی و بتونی متقاعدشون کنی که ببین این خوب میشه، به من اعتماد کنید. بر اساس خروجیایی که تا الان داشتیم خیلی راحت‌تر اعتماد رو جلب میکنیم، ولی در نهایت باز هم این سخته، باز هم یه پروسه. خب چرا تو باید بیا این سختی رو به جون بخری، نری سمت یه چیز روتین و عادی که همیشه همه اجرا کردن، 10 تا رفرنس و نمیدونم بنچمارک براش وجود داره، به خاطر اینکه بخوای نشون بدی؟ چرا میری سمت ایده‌هایی که ایده‌های کیاس؟ خب نه ایده هایی که توی بازار ریخته. آخه اون چیزی که حالا اصطلاحاً ما بهش میگیم مینستریم هست، بخوام خیلی به زبان ساده بگم، بخوام عرضه و تقاضایی نگاهش کنیم، توی این مارکت تبلیغات زیاد هست. راه رقابت من اصلا همینه که بین X, Y, Z و من بیاد منو انتخاب کنه. با اینکه میگم بعضا شاید بعضی وقتا ویو پست پایین‌تر باشه یا حالا خیلی چیزای دیگه، ولی اصلا دلیل انتخاب این مسیر این بوده که بتونم رقابت کنم تو این مارکت. چون هرچی هم خب ما جلوتر رفتیم، زمانی که من شروع کردم خیلی کمتر بود، فقط من بودم تبلیغات موزیکال با من انجام میدادم، هی اضافه شد، هی بیشتر شد. بچه‌های خیلی خلاقی که کارشون واقعا خوب بود، خب میدونی، و رقابت باید میکردی باهاشون که بمونی تو این سیستم. این مسیر شکل خودش رو حفظ کرد. این تیمی که دارم میگم یکی از بخشای مهمی بود که به روز نگه داشت. اگه من میخواستم خودم باز دوباره ارتشی یک نفره پشت این قضیه بمونم که آره خودم ایده پردازی کنم، شعر بنویسم، موزیک رو بسازم، نمیدونم حالا تصویر رو برم اصغر و اکبر رو پیدا کنم با هم کار کنیم، میدونی این تیمه حتی باز کمک کرد این به روز بشه، جای خودش رو حفظ کنه و همچنان هم خدا رو شکر جایگاه خودش رو حفظ کرده مثل قبل. آگاهانه میخواستی متفاوت باشی، متمایز کنی خودت رو یک جای دیگه ای پوزیشن کنی، برای همین سمت این رفتی یا نه؟ تو شروع
خیلی ناخودآگاه پیش داشتی میرفتی، به خودت اومدی دیدی که متفاوت از بقیه ای اون مسیر رو ادامه دادی. خب کلا توی نه فقط تبلیغ، بحث تبلیغ، کلا توی سوشال مدیا من همیشه دوست داشتم یه چیز متفاوت رو انتخاب کنم. خیلی کلیشه‌ای من دوست دارم متفاوت باشم و فلان و اینا. من یه راه دیگه رو میخوام انتخاب کنم، با بقیه فرق کنم. ولی حتی کار خود منو بخوای نگاه کنی، همیشه دست میذاشتم روی یه چیزی که میدونستم الان اینجا خلوته، الان اینجا من میتونم یگانه ماجرا باشم. تایمی که یوتیوب همه حمله کرده بودن، یوتیوب، من رفتم تویچ. اینجوری بودم که الان اینجا خلوته. توی محتوای اینستاگرام تایمی که کمدی داشت حرف اولو میزد، من اومدم گفتم من دوست دارم این کارو کنم. من دوست دارم این بخش از خودمو که مثلا میشه موزیک به این شکل با این آرتیست ها رو ارائه بدم. تبلیغم متفاوت از این قضیه نبود، جدا از این قضیه نبود. این شکلی بودم که اوکی الان همه دارن تبلیغ میکنن، چه شکلی بچه‌ها اینو که همه میشناسیم بکشیم بالا. یا مثلا تو اون تایم که دارم حرف میزنم سناریوی طنز خیلی معروف بود که طنزای به قول خودمون شوهر عمه‌ای و فلان من این شکلی شدم که نه بذار اینو عوضش کنم، بازیه رو عوض کنم. و اولین تبلیغی هم که به صورت پست، به صورت ویدیو، یعنی خارج از استوری و فلان و اینا، یک تبلیغ رسمی ساخته شد و من بابتش تشویق شدم و فهمیدم به قول خودت این راه درسته، اینو برو. گذاشتمش چند وقت پیش. هپی لایف بود، تازه لانچ شده بود. کدوم بود؟ کدوم ویدیو بود؟ روی دهنم یه دونه آدمو کشیدی، این میومد این نوشیدنی میخورد که این تبلیغ اون موقع هم تو اینستاگرام پخش شد، هم توی تلویزیون و در واقع شبکه‌های تلویزیونی. بله. اونجا که من دیدم دارم تشویق میشم، دیدم پس اوکی، راه درسته، دارم بابتش تشویق میشم و آدما اومدن سمتم برای تبلیغات و هی شکل گرفت دیگه. و میدونیم خیلی فریم درستی نداشت تبلیغات اون موقع، چه از لحاظ قیمت و تعرفه و اینکه آقا اصلا من چقدر باید بابت این کار پول بگیرم، تا برسیم به این که چه شکلی باید درست کنم که بتونم مخاطبم نگه دارم، چیزی که الان بهش میگیم هوک. علل خصوص زمانی که این انقلاب لندسکیپ به پورتریت اتفاق افتاد، رفتیم رو ریلز، هی بازی عوض شد، مسیره پیدا شد، خودش پیدا شد مسیره و رسیدیم به جایی که الان هستش. میدونی راه درستی داره، همه چیز استاندارد داره، میدونیم باید چی کار کنیم و همین. یه اتفاق جالبی که حالا تو صحبتاتم من یادآوری شد برام، به قول خودت این که همه داشتن میرفتن یوتیوب، من یهویی رفتم تویچ. توی جنس محتوا هیچ کس نیومده بود روی مثلا میم سرمایه گذاری کنه، کار خاصی انجام بده. من شروع کردم میم درست کردن. نمیدونم آدم‌ها داشتن کانتنت فان شوهر عمه‌ای درست میکردم، من اومدم فانه رو انگولک کردم استایل خودم، خروجیشو به وجود آوردم. خب من دارم میبینم توی تک تک این کارا، از همون ویدیوهای بیت باکسینگ که میدونم 7-8 سال پیش که بیس و شروع ماجرا بوده تا همین امروز، تو انگار فقط داری بازیگوشی میکنی، یعنی کار جدی انجام نمیدی. میدونی منظورم چیه؟ یه جوری انگار اکسپلور کردن است، شیطنت کردن است. آیا حسم درسته یا نه؟ کیارستمی کلن آدمیه که بازیگوشه، اهل تجربه است. بخوام اصلاح کنم حرف تو و خیلی روک و صادقانه بگم، من جلب توجه رو دوست دارم تا حدودی. کی دوست نداره؟ خیلیا. ببین ما مثلا تو مدرسه بودیم، همیشه اون پسر آرومه گوشه سمت راست رو داشتیم تو نیمکت میشه، صداش در نمی اومد. من اون بچه‌ای بودم که از اولم خب تا کلاس میرفتی همه رو انگولکی. آره همه رو دوست داشتم. ببین دوست داشتم، حالا شیطنته رو که حالا هممون داشتیم توی بازی، دوست داشتم توجه به من باشه. این قضیه هم مدرسه شروع شد، بزرگتر شدم دیدم من میرم توی جمعی، دلم میخواد یه چیزی داشته باشم که این حرف میزنم به حرف من گوش بدن. این شد دلیلی بر این که چیزهایی رو انتخاب کنم به صورت ناخودآگاه. من یک سری ابزار داشتم، خب یک سری اسکیل داشتم که موسیقی بود، الکترونیک بود،
با این ابزارها سعی می‌کردم به شکلی از این ابزارها استفاده کنم که بتونم توجه آدم‌ها رو به خودم جلب کنم. و مثال تحصیلیش این میشه که همیشه خب من الکترونیکم شغل خانوادگیمون بود دیگه. الکترونیک من خیلی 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 جلو بودم. همیشه توی این بانک رفتم هنرستان مثلا این شکلی بودم که الان کابل رو دیدی گفتی که مصرف این فلانه. آره واقعا هنوزم که هنوزه واقعا تو وجودم، یعنی دیوونم میکنه الکترونیک. توی درسم حتی همیشه من دوست داشتم یه وسیله‌ای درست کنم. مثلا چه میدونم معلمه گفته بود یه دونه چراغ قوه درست کنید بیارید، مثلا من میرفتم یه دونه لنترن درست میکردم RGB نور فلان بده، همه بگن واو اونو نگاه کن. میدونی اون توجه رو جلب کنم. اومدم جلوتر با موزیک یاد گرفتم این کارو بکنم تو مدرسه. اول سال که میشد مامانم میگفت تو رو خدا خودتو انگشت نما نکنی یا. چشم مامان چشم خیالت راحت. 3 روز بعد روز اول مدرسه اون گوشه اون یکی دیگه میومد رپ میخونه آره همه جمع میشدن فلان، ارضا میکرد منو. میدونی این که رفتم آدما جمع میشدن و فلان و این همون بود که داشت بیت باکس میزد. با اینکه واقعا همیشه جدی دارم میگم، همیشه مامان من اول سال اولین دیالوگش این بود که میگفت انگشت نما نکنی خودت تو چشم نیا. همیشه این دیالوگو میگفت. منم اینجوری بودم که باشه مامان، همونو میرفتم لو میدادم. انگار مثلا این حسو داشتم که بچه‌ها بتمن منم، میدونی واسم این حسو داشت. و خلاصش کنم این شیطنتی که داری میگی، این که هی من میپرم یه جا نمیمونم، دلیلش همینه. هر جا احساس میکنم که اوکی داره برای آدما کهنه میشه، این دیگه برای آدما جذاب نیست، این برای آدما شاید دیگه باحال نباشه فلان. آدما رو فقط نگاه میکنی یا خودت هم نگاه میکنی؟ من اول خودمم، من دارم با این چیزا لذت میبرم. نیومدم دماغ قرمز بذارم بالا پایین بپرم که، میدونی دارم کارهایی رو میکنم که خودم هم دوستشون دارم، لذت میبرم ازشون. حالا جوری استفاده میکنم ازشون در جایی در زمانی که میدونم اون مخاطبه خوشش میاد، اون مخاطب ارتباط میگیره و تعجب میکنه. بیت باکس ماجراش این بود که برای آدما تعجب آور بود. پیانو نبود. مثلا من اگه پیانو میزدم الان یه آدم پیانو میزنه کلی هم اسکیل داره و کارش خفنه، آدما تشویقش میکنن چون واسهشون عادی شده. میدونی بیت باکس که اومده بود و من این کارو داشتم میکردم، همینجوری که چه جوری از کجا فلان، این تعجبه به من اون حس رو میداد که گرفتی، میدونی اون توجه رو گرفتی. من بگم به شکل مثبت من همیشه این توجه رو جلب میکنم، من اینکه تم به هر کاری بدم که آدما بخوام نگاه کنن. و این شامل این هم میشه که در هر بازه زمانی، حالا چه در سوشال چه هر جای دیگه، پلتفرمی رو انتخاب میکنم، راهی رو انتخاب میکنم که میدونم اونجا خاص‌تره. و این میشه همون شیطنت، چیزی که تو اسمش میذاری شیطنت. یه جا بند نمیشی. واقعا منم بند نمیشم، میام تو اینستاگرام کار میکنم، یهو ولش میکنم میرم اون ور. من فقط این پراکندگی رو نمیگم، تو خود جنس خروجی ها هم تو اون بازیگوشی رو داری میبینی که مختص توه. اصلا علت این که میگم کارات امضادار شده اینه که تو اون بازیگوشی، اون سبکسرانه بودن، اون پر انرژی بودن رو تو تمامش داری میبینی. یعنی انگار یه سری ویژگی‌های شخصیتی مال توه، توی خروجی کارهات هم هست. با توجه به صحبت که الان داشتی، من 2 تا ذهنیت، 2 تا سوال برام شکل گرفت. ببین یه جا داری میگی که من توجه رو دوست دارم، بعد برای اینکه توجه مخاطب رو بدزدم میرم این کار میکنم. اینو تو انتخاب ایده داری میبری یا نه یه سری ایده ها، یک سری فضاها، یک سری کارها قلقلکت میده، اون چیزی که دوست داری بری تجربه کنی رو میای توی پکیجینگ، توی بسته‌بندی کردن، توی خروجی که میخوای منتشر کنی کاری میکنی که توجه بیشتری رو بدزده. تو انتخاب ایده توجه برات مهمه یا ارائه اون ایده؟ درستش اینه، ایده درست در جای درست. ایده این که یک خواننده خانم با من بخونه توی یه لایو اینستاگرام باحاله، ولی همونو من میبرم تو تویش خیلی باحال میشه. ایده باحالیه، جای هم جای باحالیه، جای درستیه. حرفتو متوجه میشم. الان برم تو تویش، خب اوکی اینجا که جاش درسته دیگه، خب حالا هیچ ایده‌ای ندارم چیکار کنم؟ حرف بزنم، بالا پایین بپرم، برقصم، چیکار کنم؟ همیشه این شکلی بوده، یه ایده‌ای داشتم در جای درست پیادش کردم. خیلی جام فیل دادم و یه چیزی رو خرج کردم که اصلا رفته تو دیوار، دیده نشده، فلان شده. مثلا استودیو
ببین یه چیز ساده بهت بگم، پیج دوم منو دیدی؟ آره. خب اصلا از کجا به وجود اومد؟ اینکه یه روز من بلند شدم گفتم من میخوام پیج دوم داشته باشم مثلا، نه، یه ایده درست اومد تو ذهنم، چیز بودش، اولین پستش بود. Top عباسی you stay on my mind think about you all the time. این چند شبیه همه. خب این ایده باحاله. تو پیج کیاروکی انجامش بدم، استوریش کنم، نه، یه پیج جدید میزنم. ایده درست در جای درست. نتیجهش چی میشه؟ یه پیج با چند تا پست یهو میشه 123,000 تا فالوور. این دوتا در کنار هم درست جواب میده. چون میگم همونقدر اگر ایده درست باشه، هر چقدر نو، هر چقدر ایده تو در واقع ایده سمارتی باشه، ایده زبر و زرنگی باشه، در جای اشتباهی استفاده بشه قرار نیست ازش جواب بگیری. ببین اصلا همین مثالی که الان زدی، محتوایی که روی ریا کویکنی گذاشتی، تو میتونستی اصلا بیا یه تیکه از اینو بذاری، بعد یه تیکه از اونو بذاری، تصویر خودت هم نباشه، بزرگ بکوبی، نمیدونم فلان. یعنی بذار اینطوری بگم، 1000 تا آپشن داشتی، گزینه داشتی برای اینکه محتوات رو اون مدلی تولید کنی، ولی برای هر کدوم داری میای یه شیطنتی، یه اداعتواری، یه سناریوی متفاوتی طراحی میکنی. از کجا داره میاد؟ این ادامه همون شیطنت هست، یا موقعی که حتی میخوای اون کار رو انجام بدی میای به این فکر میکنی که بذار یه کاری باحال‌تر کنم، بذار ببینم چطوری میتونم بیشتر خوش بگذرونم به خودم، چطوری میتونم مخاطب رو بیشتر درگیر کنم. دقیقاً به خودم خوش بگذره. این خیلی مهمه. ببین شاید 8 سال 9 سال من 2014 اینستاگرامو باز کردم، حالا اوایلش خیلی فعالیت‌های خاصی نداشتم، شخصی بود، بعد ریز شروع. یه چیز خیلی مهم رو یاد گرفتم، هر چقدر آدم سفتی باشی، هر کی میخوای باش، وارد سوشال میشی، واکنش آدم‌ها و سلیقه آدم‌ها خط تو رو عوض میکنه، به تو جهت میده. تو با آرمان‌ها، اعتقادهای خودت، ایده‌های خودت میای، تشویق کردن‌ها یا هیت دادن‌های آدم‌ها، افراد مخاطب به شدت تو رو تحت تاثیر قرار میده. تو تحت تاثیر قرار گرفتی؟ نه. خیلی جاها چراها. ببین من خیلی نامحسوس سعی کردم کنترلش کنم. مثال سادش، رپ چیزی که الان به شدت جواب میده. من الان بیام یه رپریو بیارم، بیت باکس بزنم، اون بخونه، یا برم به فلان رپر بگم بیا با هم کلابریشن کنیم فلان، نکردم این کارو. سلیقه‌م نبوده، یا بهتر بخوام بگم اصلا فکر نمی‌کنم که میتونستم توش چیز خوبی ارائه بدم. با اینکه مخاطب داشت به من میگفت رپ بیت باکس هیپ هاپ، رپر بیار، رپر کو، رپر با فلان رپر کار کن، رپر من مهراد هیدن فلان آهنگو داده برو کاورش کن. نه، من نمیرم مهراد هیدن کاور کنم با اینکه کارش خوبه، با اینکه چه میدونم آدمیه که این همه خلاقیت داره تو کاراش، یا مثلا نمیدونم برم فلان رپر رو کاور کنم. من یهو نشستیم تو ذهنم میاد که مثلا فلان تصنیف باحال میشه بخوایم آکاپلاش کنیم، اصلا هم سلیقه مخاطبم نیست، ولی من باش حال میکنم. میام چیکار میکنم؟ میام یه حد وسطی میگیرم، سلیقه من، ولی به شکلی تنظیمش میکنم که مخاطب دوست داشته باشه، 4 صدایی توش، بیت باکس باشه، فلان باشه. و جوابم گرفتم همیشه از این مسئله، وگرنه که میگم این خط دادن هست. همین پیج دوم من هر موقع اومدم روی آهنگای ایرانی مانور دادم بهترین جواب گرفتم. هر موقع اومدم از آهنگای اونوری مثلا کاور شده های اونوری گفتم خیلی منفعل بوده، هیچ کاری نکردن، آدم واکنشی نشون ندادن. خاطر همین سعی کردم حد وسط رو نگه دارم، سلیقه خودم رو نزنم، جهت بگیرم، اصطلاحاً سفارشی بشم کاملا. ولی در نهایت مهمترین بخش همینه که خلاقیت خودم دخیله، هر چقدر که بخواد در هر پلتفرمی باشه، با هر چقدر شیطنت، با چاشنی از سلیقه‌ای که از مخاطب میدونم واردش میکنم و اون میشه خروجی کار. این چنین که میبینی. نکته جالب میدونی چیه؟ من وقتی میام خروجیه تو کارایی که انجام دادی، مسیر 7-8 ساله رو بریک داون میکنم، به چند تا المان پارامتر میرسم. 1 موسیقی، 2 بازیگوشی، 3 حالا بازیگری پرفورمنس، و 4 ایده های نو در جاهایی که توقع نداری. درست دارم میبینم؟ این
4 تا ویژگی‌های شخصیتی توه. تا حدودی، ولی آره اون مورد رو من اصلاح میکنم به این که یه جا بند نمیشم من بازیگوشه. یعنی اون بازیگوشی یه جا بند نشدن کجا داره میاد؟ یعنی یه چیزی قلقلکت میده که بری تجربهش کنی؟ کلاس اول که بودم سر یه شوخی بچگونه که من یه بند خدایی رو مثلا کوبیدم رو میز و این انگشتش برگشت، منو فرستادن مشاوره بالینی و اینا. اول دبستان؟ اول دبستان، آره. واقعا؟ آره یه شوخی بچگونه، مثلا اینو بلند کردیم من اونو کوبیدم زمین و فلان. خب اوکی اونش اشکال نداره، ولی اینکه بفرستن مشاوره بالینی اون موقع آره مدرسه گفتش که بعد ببرن و اون موقع به من گفتن این ADHD داره. اون موقع هم خب اینجوری نبود مثلا الان ADHD داره طرف چرا با کلاس ADHD داره این و دیوونه میمونه. آره یه تایمی ریتالین برام نوشتن و آره ریتالین میخوردم موش میشدم و فلان و اینا. خیلی اثر این قضیه رو تو زندگیم ندیدم یا حداقل به چشم نیامد. بزرگتر که شدم علل خصوص وقتی که مستقل شدم اومدم توی خونه زندگی خودم و اینا، دیدم تو کارهای روزمره‌ام یه باگ بزرگی وجود داره. من میام تو آشپزخونه، میرم مثلا از توی سینک یه دونه لیوان بردارم آب بخورم، یهو میگم چرا اینجا کثیفه، بذار برم دستمال بردارم اینجا رو تمیز کنم. میام کشا رو باز کنم، یهو میگم این چسبه چرا اینجاست، بذار برم بذارمش توی جعبه ابزار. میام بذارم تو جعبه ابزار، یهو یه دونه تفنگ اسباب بازی گوشه میگم این چه باحاله، برم شارژش کنم داره شلیک. ببین تهش همشون انجام میشه ها، یه توک به این یه توک به اون، این لوپه میچرخه تا کامل بشه. این قضیه توی کارمم خیلی وارد شده. هر کی الان همه من میرسن میگن تو چرا اینستاگرامت هنوز 800,000 تاست، نمیدونم 900,000 تاست. میگم من اصلا هیچ وقت رو هیچ چیز متمرکز کار نکردم. این خوب نیست ها، این خوب نیست، بعضا اصلا چیز خوبی نیست. میگم روی هیچ چیز من متمرکز کار نکردم. اومدم رو اینستاگرام مثلا عصر جدید پخش شد، دیدم اینستاگرامم ترکیده فلان، بجای که بچسبم بهش محتوا بزنم، میگفتم نه اینو ولش کن، بذار برم مثلا اجرا کنم، لایو بزنم. میرفتم لایو پرفورمنس رو استیج میکردم. یهو نمیدونم اومدم به من گفتن که اینجا میتونی بری دوبله کار کنی پیش نمیدونم هومن خیاط. میرفتم اونجا بند نمیشم. یوتیوب کی بود؟ قبل پندمی بودش، من یادم یه سری کانتنت گذاشتی روی یوتیوب 4 سال پیش دیگه فکر میکنم. خب من اومدم استارت کردم، آموزش رو گذاشتم، سری چنل ماناتایز شد، هر کی بود 2 دستی میافتاد روش. من این شکلی شدم که این باحال، اونجا رو نگاه کن تویچ. رفتم یهو واسه اینو ولش کردم. آره یهو این وسط اومدم با 4 تا جوون باحال آشنا شدم. شما چقدر باحالی، مثلا بیت باکس میزنین، بیاین بند تشکیل بدیم. یهو بیاین بند تشکیل بدیم، بریم بند تشکیل بدیم فلان. بنده داره میره جلو، یهو رادان اومده به من گفته که بیا تو این فیلم بازی کن. اینو ول کردم. خب این وسطا خیلی وقتا دلخوری هم پیش میاد، مثلا چه میدونم اون بندی که من این وسط با بچه‌ها داشتیم کار میکردیم، اون گروه فلان اینا اینجوری بودن که خب یعنی چی، میدونی چه داری ول میکنی. خیلی هم اختلاف پیش اومد مثلا اون تایم و اینا. نمیتونم، خستم میکنه دیگه، بهم لذت نمیده، واقعا بهم لذت نمیده. حتی همین تبلیغی که داشتیم راجع بهش صحبت میکردیم، بعضی وقتا من یهو فریم رو عوض میکنم، یهو شبکه رو عوض میکنم با اینکه میدونم این جواب میده مثلا. دلیلش اینه که خستم میکنه، حوصله‌ام سر میره. میدونی ما برخلاف اینکه توی نسل‌های قبلی ما میگفتن ببین یه نقطه امن پیدا کردی، شغلت خوب بود، درآمد داشتی، بیمه داشتی فلان، همینجا بمون تا بازنشستی. من دقیقاً این شکلی هم که اصلا نمیتونم. بعد میبینی دیگه اطرافیانمون مثلا هر کی تو الان یوتیوب جواب میده اینجوری که ایول جواب داد میافتی روش، نمیدونم توییچ جواب بده میافتی روش 2 دستی. من این شکلی هم که خستم میکنه، خیلی خستم میکنه. به خاطر همین خیلی پرش دارم هی از این ور به اون ور. همین الان اینجا منو نگیری بحثامو یهو الان میبینی داریم مثلا راجع به شرک صحبت میکنیم، خیلی پرش دارم. این پرشه تو زندگیمم نقطه اشتراک این پرشه چیه میدونی؟ پرش چی با چی؟ فیلد عوض کردن، از بیت باکس تمرکز رو بذاری روی پرودیوس کردن موسیقی، بذاری روی مثلا سناریوی تبلیغاتی نوشتن، از اون بذاری یه هویی بریم استریمینگ کنیم. نقطه قوتش چیه؟ نه خط اشتراکش چیه؟
میدونی من چجوری میبینم؟ من زندگی آدم ها رو یه نخ تسبیح میدونم که زمانهای مختلف، اکتیویتی هایی که داشتن، فعالیت هایی که داشتن، کارهایی که میکردن، شغلایی که انتخاب میکردن، دونه های اون تسبیحه. برای خود منم چون مشابه خودتم، خیلی از این شاخه به اون شاخه، سناریو بنویس، کارگردانی کن، نمیدونم ناظر صدا وایسا، مدیریت تولید کن، تهیه کننده شو، هی سویچ دارم میکنم. ولی یه خط اشتراک ثابت دارم. چی؟ برای شخص خود من خلاقیت، خلق کردن همیشه و همه جا بوده. از 12-13 سالگی که متوجه شدم با عکاسی اومده جلوتر، توی فیلدهای مختلف، نوشتنه، کار اجرا، توی همه چی تا امروز بوده. بر تو چیه؟ من فکر میکنم همون کریتیویتی دیگه، خلاقیت. همیشه دوست دارم خلق کنم. یعنی الان که داریم میگی بهش فکر میکنم، اینم که یه جا میدیدم مثلا الان حوصله‌ام سر رفته دارم این محتوای تبلیغی رو درست میکنم، بیام الکترونیک رو واردش کنم، چنگ لیزری بسازم. حالا یه مسیر طولانیه، پرهزینه فلان. چرا؟ چون دوست دارم خلاقیت توش باشه و با اون خلاقیت باز دوباره شوآپ کنم. باز میرسیم به شوآپه، ته همشون شوآپ. ولی واقعیته. ولی جالبه، خیلی عجیبه. میدونی الان تو فکر کن کیای رکنی مثلا 8 سال پیش بهش میگفتن این اینستاگرامه، این فرمول اینستاگرامه، اینم تبلیغه. هر روز یه ویدیو میذاشت، هر روز نمیدونم یه کار جدید میومد میخون میذاشت، بعد تبلیغ قبول میکرد با همون فرمت. دیوونه میشم مثلا بهش فکر میکنم. من همین الان بهم اومدن گفتن توی پلتفرم کیک، چیه؟ مثل توییچه ولی خیلی بها میده چون تازه اومده. ایرانی که نیست نه یکی از فاوندراش مثل ایرانیه تا جایی که شنیدم، ولی چون توییچ که خیلی ایرانی‌ها رو اذیت میکنه. آره خب اصلا به رسمیت نمیشناسه ایران و ایرانیو. کیک ولی مثل اینجوری نیست، خیلی با این ریجن اوکیه. ماجرا چی کیک؟ برق زد چشام، یه چیز جدید، بریم باهاش. و چیزایی که این وسط حتی شاید به خودم مربوط نمیشم، عاشقشم که درگیرش میشم. الان دوربین ستاپ کردن و نمیدونم سویچر بگیر و نمیدونم OBS ستاپ کن و اینا، میدونی همینا هم خیلی به هم حس زنده بودن میده. همین که چیزای جدیدی رو باش درگیر میشم، همین که خودم میندازم توی مسیری که چالش جدید دارم، اون خط تکراری خستم میکنه که یه راهی و هی بری، این خب این راهش اینه دیگه، میدونی خب که چی تهش چی میشه. تا کی، تا کجا حاضری اینطوری ریسک پذیری کنی؟ چون اینا ریسک دیگه. مسیر سن میره بالا معمولا، میاد پایین، نمیدونم. مسیر امنو ول کنم برم یه چیز نوتر، یه چیز تازه تر، یه چیزی که بیشتر داره قلقم میده رو تجربه کنم. بعدم نمیدونه آیا نتیجه میده آیا نمیده، تا کجا نمیدونم. ببین تا همینجاشم حالا شما دارید اون پروژه‌ای که گرفته رو میبینید، خب این وسط خیلی فیل داشت. من اصلا نمیدونم چرا یه روز اومدم گفتم من میخوام سایت فروش ساز بزنم، یه سایت زدم، یه بنده خدایی رم اجیر کردم که بشین پای کار فلان کن اینا، سایت بزن. توی چه زمانی بود؟ موقعی که روی هنگرام و اینا کار میکردی؟ دقیقاً اون دوره‌ای بود که هنگرام رو بورس بود و من با اون هندپن معروف شده بودم. شدم که سایت بزنم. من چون که تو رو چه اصلا به ساز فروختن و شاپ و فلان و اینا ول کردم. خیلی این شکلی خیلی من داشتم اون پروژه رو، مثلا رفتم روی چیزی الان حضور ذهن ندارم، خیلی هم شده، ولی بازم این کارو میکنم. جدی که کردی برای اینکه استریمتو کیفیتشو ببری بالا، اون هزینه استودیو، خدا خیرت بده. استودیو میدونی چقدر هزینه برد، چقدر اون دیزاین، چقدر اون آره اصلا تجهیزات فلان، و به اون شکلی شدم که نه چند میلیارد کنم هزینه ببین دیوونه میشم. من نمیدونم حالا دیوونه میشم که میرم یه کاری این جواب نمیگیرم، وای نمیستم پاش، ولش میکنم. وای نستد اصلا استارت نزدی. چرا دیگه؟ ببین فصل دوم رفتیم آقا سه تا نه بیشتر نه ببین 5-6 تا اپیزود رفتم. یه دونه رامشگر رفتی. ببین امیر یوسفی تیم فانکی اومد عالی بود، رامشگر اومد عالی بود، این گروه راک چیز امیررضا خیری اینا اومدن بد نبود،
هی میرفت به سمت پایین، بعد به جایی رسیده بود که هم آرتیستی که میومد این شکلی میشد، یعنی من بعدم که اینجوریه بازدهی، یا من میگفتم ببین نه اینترنت داغونه، نمیدونم من همین. بعد اصلا دم امتحانای مدرسه و فلان و اینا ول بود کردم. اشتباه اون لحظه لگد میخوره به ذهن من، نمیتونم بدونی اون لحظه مغز من این شکلیه که توجه رو نمیتونی جلب کنی. ببین خیلی حالم بد. خواستم بازی عوض شده بود اون تایم دیگه. من شده ولی رفتم اگر تو ادامه میدادی استریمو شروع کنیم بچه‌ها، بعد دیدم ویو کمه، حالا مثلا امتحان بوده فلان بوده، وسطش قطع کردم. خیلی این شده ها، خیلی. خب مدل ذهنی چجوری بوده؟ میگفتی عرضه و تقاضای یکی نی، زمانی که دارم میذارم، هزینه‌ای که دارم بابتش پرداخت میکنم. هزینه که حالا استریم تا یه جای هزینه است، نه هزینه زمانی و مالی و همه رو مجموع میگم. من الان این تایمو میتونم این کارو بکنم اون کارو بکنم. خب همیشه هم 2 تا 4 تاش این شکلی نیستا. تئاتر، آخرین تئاتری که من کار کردم تئاتر مال سعید زارعی. موسیقیشو کار کردی؟ بخش موسیقیش با من بود، موسیقیش زنده بود اونجا. یه پروژه بود به اسم معجون السلاطین. 1 ماه هر روز من میرفتم تئاتر بود دیگه، به جز در واقع شنبه که تعطیل بود، هر روز من میرفتم اونجا و هیچ کار دیگه من تو این تایم نمیتونستم بکنم. اونجا 2 تا 4 تا ذهنی این شکلی بود که ببین تو این تایم میذاشتی اینجا فلان چیزو در می آوردی ازش. توی اون پروژه مثلا که داریم مثال میزنی، برای من این شکلی بود که دارم دوباره یه کار جدید تجربه میکنم، آدمای جدیدو دارم میبینم، ولی یه سری چیزا که دیگه راهشو رفتم میدونم چیه، مثل استریم میرم توش جواب نمیگیرم، میدیدم جواب نمیده، ول میکردم. الان سری جدید استریمو میخوایم دیجی استریم کنیم، خب با امیرکیانی میخوایم 8 روز پشت سر هم استریم بذاریم، 8 روز قطع کنیم و هر روز مثلا بیایم ساعت 10 شب تا 5 صبح استریم کنیم. گفتم امیر هر چی شد، جواب داد نداده. تایمای دلم میخواد تجربه کنم، دلم میخواد امتحان کنم. خیلی وقت این شکلیه، ولی خیلی وقتا هم دیگه میدونم چیه، برام دیگه چیز جذابی نداره، میرم میبینم که داره تایمم هدر میره، ول میکنم. چیا خودت به دست میاری با این تجربه کردن؟ توی هر مسئله یک سری دستاورد داره. مثلا آدم‌های جدید. خیلی از پروژه ها من فقط میرم که آدم‌های جدید ببینم. خیلی دوست دارم. جدید دیدی بعدش چی؟ خیلی دوست نداری کامیونیتیت گنده باشه؟ صد البته. خیلی باحاله دیگه. ولی چی به تو اضافه میکنه؟ شخص کیا؟ بی خیال، مهمترین چیز ارتباطه، با ارزشترین چیزه. خب ارتباط بیشتر میخوای که من جواب خودم میدونم و مال تو رو نمیدونم. من مثلا با آدمای قشرهای مختلف دوست دارم بشینم. حس قدرت میده ارتباط، اینکه تو یه کامیونیتی بزرگی داری. ببین پول به آدما قدرت میده. بله. برای من ارتباط خیلی بهم حس قدرت میده، اینکه هیچ وقت هیچ جا لنگ نمیمونه. آفرین. یعنی این خیلی به من حس قدرت میده و حس کافی بودن میده. یعنی این خیلی کلیدش اینه. داره. یعنی برای خودت به عنوان یه دستاورد داری میبینیش. 100%. ببین این موسیقی خب بزرگترین و با ارزشترین چیزی که به من داد ارتباط بود. حالا این ارتباطی که دارم یه سریش اصلا کاریه، یه سریش دوستانه است، شکل‌های مختلفه. خب آره. ولی همین که اسم هر چیزی میاد، تو خودت هم این جنس خلق و خو رو دارید. میگیم مثلا گردو، میگه آره اتفاقا وارد کننده این گردو مثلا دوست فلانیه. خب آره. من و تو جمع اون بتر کال سولیم همیشه که دقت کنید. این ارتباط خیلی خیلی به من حس قدرت و کافی بودن میده. خیلی دوستش دارم. شاید چند سال دیگه این شکلی نباشه ها، چون خیلی با خودم میگم نکنه همین الانم احساس میکنم که خیلی تنهاییمو نسبت به گذشته بیشتر دوست دارم، چون ارتباطت که زیاد و گسترده باشه، رفت و آمد و نشست و برخاست هم ناخواسته زیاده. الان یه مقدار در آستانه 25 سالگی من این شکلی هم که دلم میخواد خلوت‌تر بشه دورم، اما بازم برای من حس قدرت داره. الان خلوتش نکن. نه خلوتش که یعنی ببین عمدن خلوتش نکن. هر جا وقتش باشه خودت متمرکزتر میشی، خواه ناخواه خلوتتر میشه.
آره بحث ماجرای زمان دیگه. زمانت رو با یه سری چیزایی که از ارتباطه، از آدم‌ها، از رفقا مهمتر میشه پر میکنی، خودش خلوت‌تر میشه. دقیقاً. برای همین عجله براش نکن، هر وقت زمانش برسه بذار برسه. تلاشی برای این کار نمی‌کنم خودم، خودش اتفاق میفته دیگه، الک میشه. حالا من میدونی دنبال چیه؟ چی؟ تجربه زیسته. من آدمای مختلف به هم فرصت اینو میدن، اون زندگی که نمیتونم داشته باشم باشون تجربه کنم. آفرین آفرین. برای همین انقدر عاشق گپ زدم با آدمام، برای همین انقدر عاشق مونیتور کردن و دنبال کردن و دیدنشون. تو حالا نگاه کن دیگه، تو این چند سری که چون ما با هم نشستیم گپ زدیم، من یه چیزایی در مورد اصلا 8 سال پیش تو به تو گفتم، تو گفتی آخه من اون موقع کسی نمیشناختم، برای چی؟ آره. تو همچین چیزی از کجا میدونی؟ آره چون دوست دارم، برام قشنگ میگم عین حل کردن یه پازل، عین زندگی کردن اون زندگی نکرده است. من اگر در سن 10-12 سالگی اگه درست بگم یه دوستی به اسم سهیل نداشتم، هیچ وقت نمیتونستم بازی جی تی ای رو توی پلی استیشن تو اون بازی بکنم. میدونی چی میگم؟ یعنی میخوام بگم بعضی وقتا حتی مادیه، من یه ابزارایی دارم به تو نشون میدم، تو واسط باحاله، میدونی تو رو با یه مسیری آشنا میکنم که شاید تو نمیدونستی، نمیدیدی، و اینا همه مدیون ارتباطه. دقیقاً. و دو طرف هم هستن، که من فقط از آدما بگیرم، منم تجربیاتی کنار رو تو بودن، کنار تو ابزارهایی رو، تجربیاتی رو به آدما نشون میدم که طرف اصلا خبر نداره از چنین چیزی. ببین اصلا کیا باور نکردنی تو ممکنه در آینده فیدبک های این جنسی هم بگیری ها. یعنی من خودم هیچ وقت فکر نمی کردم، چه میدونم مثلا بیسیک ترین کار، تو داری با فلان موزیک حال میکنی، بعد من میام میگم که آقا فلان بندم برو گوش بده، گفتگو باز میشه، برمیگردی میگی آقا من فلان سازو شنیدنشو خیلی دوست دارم، بیا این شماره فلانی زنگ بزن بهش، برو کلاسش. آره. بعد کات 10 سال بعد 11 سال بعد توی لینکدین طرف پیغام زده من الان آلمانم، بند فلان تو برلین دارم. آقا اون یه شبی که ما توی مهمونی فلان همدیگه رو دیدیم زندگی من عوض شد. دقیقاً. چون تو به من مثلا بچه 15 ساله گفتی برو ساز فلان یاد بگیر پیش فلانی، من رفتم فلان، الان موزیسینم توی آره آلمان دارم زندگی میکنم. یه اشاره، یه اتفاق خیلی میتونم اشاره کنم. ولی یه مشکل بزرگ وجود داره. کسایی مثل من، مثل شما که خیلی برونگراییم، خیلی هیجانیم، حالا بخوام صادقانه بگم در رابطه سابقی که داشتم، بزرگترین مشکلم این بود که چرا باید با همه خوب باشی؟ چرا باید بد باشی؟ بد نباید باشی، ولی اون توجه رو اونا معتقدن، کسایی که درونگران، توجه صمیمی بودن باید خیلی چیز خاصی باشه که من توی این جمع اگر با همه خیلی خوش دارم برخورد میکنم، تو رو که خیلی دوستت دارم باید خیلی صمیمی برخورد میکنم. ولی حالا یکی مثل خود من دیدی دیگه توی جمع میرم همه چطوری فلان، میدونم که برای خیلی این قضیه پذیرفته نیست و جالب نیست. برای افراد درونگرا، تو حالا خودت رو برونگرا میدونی یا درونگرا؟ برونگرا تر از این دیگه چی میشه دیگه؟ بعد چیکار کنم؟ آخه من برونگرا نیستم دیگه بیماری روانی حساب میشه دیگه بیشتر. من میانه‌گرا، من وسطم. یه تایمی ببین خیلی زیاده، تو یه قفلی داری، آدما بعد اون قفل رو مثلا یه تقوس ریزی باشون بگیری باز میشه، آنلاک میشه. آفرین دقیقا. اگر مثلا توی جمعی باشم که به قول تو اون قفل باز نباشه، ساکت ترین و گوشه گیرترین آدم اون جمع خواهم بود. یعنی این مدل نیستم که حتما به هم انرژی منم نیاز به یه تاچ دارم دیگه. من میرم توی جمعی نمیرم همون اول جی قدرت کنم ولی چون گشاده رو برخورد میکنم توی جمع سریع، علل خصوص من نمیدونم چرا از بیرون آدمایی که من دیدن که این خودشو میگیره. خب میرم توی جمع، همه میبینن من اینجوری نیشم بازه، همه میان و اون شیلده میشکن و میان نزدیک و دوست میشیم و اون ارتباط شکل میگیره. بیا ذره فاصله بگیریم. یکی از چیزایی که در موردش گپ زدیم این بودش که این فضاهای مختلف رو تجربه کردن داره ارتباطات رو برای تو خلق میکنه و اون ارتباطات گسترده متعدد تو حوزه‌های مختلف داشتن
احساس کارآمدتر بودن، قوی‌تر بودن به تو و کافی بودن. و کافی بودن. آیا چیز دیگه‌ای هم به تو اضافه میکنه؟ خب از تنهایی هم خیلی نجات هم میده. ترس داری ازش؟ خیلی از چیش میترسی؟ خیلی ترسناکه. از در تنهایی موندن، در تنهایی مردن، در تنهایی مردن که فوبیاه برای من. این که همیشه فکر میکنم که الان من بمیرم، میدونی، علاوه خصوص الان که تنها زندگی میکنم، جوری هم که کی میخواد بفهمه. خاطر همین خیلی دور برای خودم شلوغ نگه میدارم. بعضی وقتا به ندرت هم با آدم‌های اشتباه میترسم. خیلی تنهایی میترسم که یه آدم تنهایی بشم، واقعا فوبیامه. از فراموشی هم میترسم به همین میزان که فراموش بشم. آره، یعنی اونقدری که از فراموش شدن میترسم، از فراموشی نمیترسم. اینکه خودم فراموشی بگیرم. چه بهایی رو بابتش پرداخت کردی؟ این چیزها رو به دست آوردی؟ قدرت احساس کافی بودنه، تنها نبودنه، فراموش شدنی نبودنه رو به دست آوردی. چیا رو از دست دادی؟ خودمو تا حد زیادی. یعنی چی؟ خود واقعی من، خود کسی که هستم، بعضی وقتا برای اینکه پذیرفته بشه توسط آدما، راجع به سوشال حرف نمیزنیم، راجع به دنیای واقعی داریم حرف میزنیم. تغییراتی رو توی خودم دادم که من نبوده و فکر میکنم بزرگترین بها اینه که خیلی دلم برای خودم تنگ شده، خود واقعیمو گم کردم و شاید خلق و خوی من اگر این نبودیم که دوست دارم رضایت آدما رو جلب کنم نسبت به خودم، شاید یه چیز دیگه ای رو ارائه میدادم. میدونی چی میگم؟ که خود واقعیم بود. با احتساب این که میگم من در مورد فعالیت‌های حالا غیر حقیقی تو سوشال مدیا هیچ وقت تغییر رو نپذیرفتم و اون سبک خودم رو داشتم، کار خودم داشتم، ولی از لحاظ روابط اجتماعی شاید یه سری موقع آدمایی بودن که دلم نمیخواسته بهشون لبخند بزنم، بدم میومده ازش اصلا شاید، ولی یه کیای دیگه ای رو ارائه دادم و این خوب نیست. یادته چه چیزایی باعث میشد که این کارو بکنی؟ این که بعدم باعث بشه پشت سر من چی میگن. نگران قضاوته بودی؟ خیلی خودتو خیلی قضاوت میکنی؟ تا حدودی. خیلی وقتا به خودم طعنه میزنم تو ذهن خودم که چه کاری بود کردی، چرا مثلا این شکلی رفتار کردی. خیلی با خودم درگیرم. تو چیزای منفی فقط اینطوری یا تو چیزای جواب میده و نه، مثبت هم اینجوری هم که مثلا یهو پیش میاد این شکلی هم، مثلا چه میدونم، میرم پای مثلا یه نرم افزاری که جدیده و مثلا شیر توش مثلا فعالیت میکنم، هنوز تو همونی، هنوز مغزه همون چیایی که همه چی رو میشکافت. دمت گرمه رو میگی. آره. خوبه، حداقل یه طرفه نی تو هر دوتا وقت. نه اون خیلی موقع میگم کارایی میکنم خودم به دنب خودم و مهندسه رو میبندم، مثلا چیزای این چنینی که خودم جلوی من کافره. کار باحالی هم میکنی دیگه، چه میدونم برنداری گوشی و میکروفون میکنی، بیسیک ترین چیزا رو دارم میگم. یا اون ریموت توره که 1000 تا فرمان براش مینوشتی، اینا جذابه دیگه. آره برای خودم هم جذابه. گفتی خودت بودن ازت گرفته. بیا تصور کنیم میخوای دنده عقب بگیری، خودت باشی، خود 100%. خودت که هستی. چیکار میکردی؟ چی رو اضافه میکردی؟ چی رو کم میکردی؟ هیچ تصوری ندارم که چه شکلی میتونستم بشم. یه چیزی تو ذهنت هست که میگی اون نیست، من نیستم. نمیدونم، یه سری چیزا هست برای من که خیلی خیلی مقدس و مهمه و هیچ وقت هر چقدر هم برگردم عقب قرار نیست تغییر کنه. این که رضایت خانواده‌ام نسبت به خودم خیلی برام مهمه. این که همین الان تو مامان منو ببینی بگی مثلا راجع به کیارش نظرت چیه، این که با عشق تعریف کنم من، این که مثلا من واقعا همیشه خیلی تلاش میکردم نظر بابامو جلب کنم، بعضی جاها شاید به اشتباه، که ببین من میتونم، ببین من این کارو کردم، ببین من اینو خریدم، ببین من اینو میتونم با این آدم ارتباط داشته باشم. اینا یه چیزیه که خب همچنانم بهش فکر میکنم اشتباه
نیست، تا حدود زیادی ثابته. در مورد نوع ارتباطم با آدم‌ها شاید خیلی تغییراتی ایجاد می‌کردم. اینکه نمیدونم، اون آدمی که شاید انقدر برونگرا نبود، اون آدمی که شاید این مقدار بیشتر تو خودش داشت تودارتر بود رو به نمایش می‌ذاشتم. مثلا خودم بودم، یعنی در واقع من اینقدر برام مهم نبود که خب آدم‌ها چی فکر میکنن، اینکه رضایتشون رو جلب کنم. ولی در کل خیلی ایده ای ندارم که چه شکلی میشدم که بخوام اذیت برگردم. نکن. آره خیلی نمیدونم چه شکلی میشد. غیر از قضاوت بد شدن و تنهایی چه ترس دیگه ای داری؟ اینکه به چشم خودم از دست رفتن کسی که برام عزیزه رو ببینم. ترجیح میدم اون رفتن من رو ببینه، نه من رفتن اون. این خیلی ترسناکتر و دردآورتره، چون تو دائم بهش فکر میکنی. هر چیزی که ما تو زندگیمون داریم و دوستش داریم، هر شخصی رو، حتی این میتونه پت باشه، یا تو رفتنش رو میبینی یا اون رفتن تو رو. و من همیشه اینجوریم که هر چقدرم خودخواهانه دلم نمیخواد اون کسی باشم که میبینه. خیلی برام سخت، خیلی میترسم ازش. بهش فکر نمی کنم که در طی روز هی بهش فکر کنم، وحشت کنم، پنیک کنم. ولی اینکه بخوام بگم یه ترس خیلی بزرگ اینه. ما در مورد این صحبت کردیم که چیا را به دست آوردی، چیا را از دست دادی، ترسا چیه. خواسته های بیشتر برای آینده، تا حالا بهش فکر کردی؟ تو الان یه آدمی هستی که فن بیس داری، کامیونیتی خاص خودتو داری، ارتباطات خاص خودتو داری، قراره باشون چیکار کنی؟ اصلا کلا تو زندگی دنبال چیه؟ سوال خوبی بود. بزرگترین چیزی که من همیشه بهش فکر میکنم و راهی هم که الان توشم اتفاقا هیچ ربطی بهش نداره و یه راه دیگه است، به شدت ماندگار شدن رو دوست دارم که این به واسطه خلق اثر اتفاق میفته. خیلی از آهنگایی که الان داری گوش میکنی در روز، این ساله که آرتیستش، خالقش فوت شده، نفت شده اصلا طرف، ولی هنوز اسمش داره میاد. خب چه چیزی از این بزرگتر؟ و این اثرگذاری یکی از بزرگترین دغدغه‌های من بود. چیزی که میخوام، چیزی که رویای نهایی منه، که به جایی برسم که اگر جسم من در این دنیا نبود، هنوز اسمم بیاد، ازم یاد بشه. این بالاترین چیزیه که میخوام. اما به واسطه توی سوشال بودن و بعد از اون خب بحث مالی، پول در آوردنه، به زبان ساده خیلی از این فضا دور شدم. طرز فکرم الان این شکلیه که اوکی، کار کن، در بیار، یه ایستگاه، یه استیشن محکمی، یه زمین درستی واسه خودت ردیف کن، خیالت راحت باشه، حالا برو به این رویات برس. خیلی نگرانم که دیر نشه. یعنی اون، چون میفهمم که هر چی سنم داره میره بالاتر، انگیزم نسبت به گذشته داره میاد پایین‌تر، اون جنب و جوشم، فعالیتام، پیرتر شدن رو دارم حس میکنم دیگه. حالا پیر حتما نیست که یه نفر 80 سالش باشه، 90 سالش باشه. تو هر سالی که میگذره نسبت به سال گذشته داری پیرتر میشی. و خب میگم این بخش زیادیش بحث درآمد خیلی تحت تاثیر قرارش داده متاسفانه. حالا خصوص که اینجا دارم زندگی میکنم، خب خیلی شرایطو سخت‌تر و تنگ‌تر میکنه. ولی دور نشدی ازش. اتفاقا من اسم میگم داری تمرینش هم میکنی. مثال فضا ایجاد کردن، استفاده کردن از پلتفرم خودت برای اینکه خواننده‌های زن بتونن درآمد داشته باشه، برای اینکه بتونن از کاری که دوست دارن درآمد داشته باشه. 3 سال پیش استارتش زدی، یه مدت به بهترین نحو ممکن فضا رو ایجاد کردی، کمک کردی. میایم جلوتر، روی موضوعات، پیاما، مسیجایی داشتی کار میکردی و میکنی که از جنس خودت با سبک خودت آدما رو به فکر فرو ببری. میای جلوتر، همیشه دغدغه و دیالوگ این بوده که کپی کردن، نمیدونم فلان کردن. غیر مستقیم داری به آدما نشون میدی اصلا بحث این نیستش که کپی کنی، کپی بده یا خوبه.
همه چی ریمیکسه، همه دارن از هم الهام میگیرن. آرتیست غیر ایرانی از ایرانیه داره الهام میگیره، ایرانیه از غیر ایرانیه داره الهام میگیره. سال 2024 داره از یه قطعه‌ای که 60 سال پیش ساخته شده الهام میگیره. یه سری فضای فکری رو داری انگولک میکنی، میشکنی، می نشون میدی این تلفنه برای 40 سال پیشه، به درد نخوره، آدمانو دارم میندازن دور، من ور میام با علم خودم تبدیلش میکنم به یه چیز جدید، به یه چیز جدیدی که حالا پتانسیل اینم داره تبدیل بشه به یه محصول که آدم روش مانور بده بفروشه. دور نشدی. نمیدونم دنبال چه مدل تاثیرگذاری هستی، ولی تاثیرگذار هستی. ببین دور که خیلی شد که من فاصله بگیرم زیاد. یه مثال بامزه بخوام برات بزنم، خب از نظر اینکه پول چقدر میتونه تو رو از هدف دور کنه. تو پول به خاطر مسئولیتایی که داری 100 البته، ولی فقط این نیست. کلا ببین ما توی پادکست ها و برنامه‌هایی که من همیشه گوش میکنم و نگاه میکنم، توی فرهنگمون نمیم چرا یه رقابت بدبختی هست. هر کی میاد پای میکروفون، من خیلی بدبخت بودم، ما نداشتیم، ما زیر نور شم بزرگ شدیم، برادر کوچیکم برادر بزرگمو میخورد که سیر بشه. نمیخوام اصلا توی این فضا برم، ما آدمای فقیری نبودیم. من توی خانواده خیلی خیلی معمولی رو به پایین که خانواده‌ام دغدغه‌مند بودن، یعنی پولدار نبودیم ولی به شکلی برای ما تلاش میکنن که خوشحال باشیم. به عنوان یک چنین فردی وقتی وارد جامعه شدم، به عنوان کسی که شروع کردم پول درآوردن و به عنوان کسی که بهش میگن اصطلاحاً نیومانی، چه میدونم نسلا در نسل ما پولدار نبودیم، پولی نداشتیم که اون چنان بخواد عجیب غریب باشه. با این شخصیت و کاراکتر وقتی پول درآوردم این شکلی شدم که یه سری رویاها روشن شد که اینو بخری، اونو بخری، اینو هدف بذاری، این کارو بکنی، این ماشین، که یه مدت خب این خیلی منو از هدفم دور کرد. این شکلی هم که کار هر کاری اومد قبول کن، اینو فلان کن. حقیقتا هم اولش آتش رسیدن بهش خیلی جذاب بود. نمیگم من الان پول دارم، ولی آرزوهایی که داشتم، رویاهایی که داشتم، کوچیک و بزرگو تیک میزدم. همون اول راه که من مثلا فلان چیزو گرفتم، فلان کیسو گرفتم، باحال بود، ولی هیچ لذتی به من نمیداد. وقتی بغلیم نداره، فلان ماشین باحال بود ولی اصلا برام جذاب نبود، لذت نداشت. وقتی کناریم نداشت، هنوز رنگ این بود که فلان موتور رو بگیرم، هیچ لذتی به هم نمیداد. یه چیز نرمال فکر میکنم که تو الان خفن ترین چیزم داشته باشی، وقتی کناری تو در حسرت 1/10 اونه، هیچ لذتی نداره استفاده از این که از این چیز استفاده کردن یا حتی نشون دادنش. که اونجا فهمیدم اوکی این چیزی نیستش که من باش خوشحال باشم. این ریشه در کودکی منم داره ها. من قشنگ یادمه پدرم خب چون PLC دستگاه‌های تزریق پلاستیک و تخصصی کار می‌کرد، یه مدت میرفت این کارخونه‌ای که تزریق پلاستیک دارن، همین دستگاهی که چیزای پلاستیکی رو تولید می‌کنه، پرس قالب‌های پلاستیکی. خیلیشون خب اسباب بازی بود، مرتبط میشد به اسباب بازی‌های بچه‌ها و کودک و فلان و اینا. خب همیشه مثلا کارش که انجام شد مثلا میگه آقا یه دونه مثلا از این شمشیره بردارم برای بچه‌ام، 2 تا مثلا، خب برای من و خواهرم مثلا برمی‌داشت میام. بزرگتر توی خواهرت؟ کوچیک‌تره. یادم یه بار یه ماشین کنترلی آورد که من تو همون مثلا منطقه‌مون نارمک بردم و اینو مثلا نشون دادم که آره این اینجوریه فلان و اینا. 2 تا دوستای دیگم یه جنس حسرتی که ای چه باحال فلان، در اما عالم کودکی من هیچی نمیفهمیدم ولی دیگه استفاده کردن از اون چیز بهم لذت نمیداد، میدونی؟ و همچنانم من این حس رو دارم تا زمانی که میگم تا همین چند سال پیش یه مقدار جون گرفتم از لحاظ مالی، اینجوری بودم که خب برم فلان چیزو بگیرم که همیشه تو فکرم بوده و میدیدم که اوکی فلان چیزو گرفتم ولی داره بهم حال نمیده. وقتی دوست صمیمی من، وقتی کناری من، وقتی فلانی در حسرت اونه، براش حسرت شده. و خب این چیزی که متاسفانه تو اینجا خیلی بولده دیگه. به خاطر همین تا یه جایی هم من این قضیه تا تجربهش بکنم برام جذاب بود، من از مسیرم دور کرد. بعد که دیدم نه این اونی نیستش که به من آرامش بده، بحث مادیه. تو همه الانم ببینیم از زندگی من توی مثلا سوشال مدیام نمیبینی این زندگی من، این اتاقم من اینجا رو اینجوری کردم، بدم روم تور بذاریم فلان کنیم، میدونی کلا یه سمت و سوی دیگه ای اصلا محتوای من. خب دیدم که آقا نه،
این پول هم چیزی نیستش که من تمرکز بخوام نشون دادن زندگیت نی. اصلا محتوای من اصلا من آره. بلاگر نیستم من. آره. من دارم کاری که میکنم و دوست دارم به اشتراک میذارم. فهمیدم که اوکی این پول هم چیزی نیستش که بخوام الان من به خاطرش از هدفم دور شم. دوباره برگشتم سر اعتقادات خودم که آقا مثلا هر کاری رو قبول نکن، نمیدونم کاری که دوست داری و بیشتر انجام بده، به فلان کن بیسار کن. اما باز هم با اینکه خیلی نزدیکم بهش، همون که خودت میگی، خب کارهای جدیدی رو کردم که یک حرفی رو بزنه، یک قدمی رو برداره، اما بازم میفهمم که خیلی جاها دارم از اون چیزی که ته ذهنم، همون چیزی که بهش گفتم رویای برتر، دور میشم. این خیلی مهمه. به خاطر همینم الان اینکه پرسیدی خب تهش که چیکار میخوای بکنی، تهش رو این شکلی میبینم که تا 30 سالگی من این مسیر رو ادامه بدم، جای پای خودم و خانواده‌مو امن کنم. خانواده چرا؟ خب من یه خانواده‌ای دارم که سر این سفره نشستن دیگه، این سفره اونا هم پاشن. من اگه بخوام اینو جمعش کنم، مسئولیت اون خانواده مگه با توه؟ بله. و به انتخاب خودت با توه؟ خیر. اصلا بذار بگم دارم شیطنت میکنم، این تاپیکو باز میکنه. متاسفانه یه بازوی فشاری قوی روی مردا هست توی یه سری جامعه مثل ایران که اصلا نادیده گرفته میشه. تو وقتی تک پسری یه فشارهایی و توقعاتی رو دارن نسبت بهت، خانواده، خواهر، مادر، اطرافیانشون. وقتی پسر بزرگی باز دوباره یه سری توقعات جدیدی رو تعریف میکنن که باعث یه سری فشارها میشه. خانواده من از من توقعی ندارن و اینکه من این کارها رو، این زندگی رو از رو اجبار یا اینکه نه بحثم با علاقه خانواده است. تو نیست، بحثم جامعه است. بله. بحثم فرهنگ است. میخوام الان بیام اینو رو فقط بهش نور بتابونم که اگر کیای 25 ساله داره در مورد این صحبت میکنه، من تو انتخاب هام، تو حرکت های اقتصادیم دارم نگاه میکنم بخشی از اون تصمیماتی رو که خودم حتی دوست نداشتم به این دلیل گرفتم که یک مسئولیتی برام تعریف شده بوده، اونم ساپورت کردن از مادر و خواهرم. این انتخاب تو بوده، این اجبار تو نبوده. جامعه اینو به ما اجبار میکنه. ولی مرد و زن نداره خیلی، چون مثلا نمونه خانواده خود من، اگر خواهر من اونی بود که از من بزرگتر بود و اوکی یه درآمد خوبی داشت، قطعاً اون این کارو میکرد. چون توی خانواده ما مهمترین چیز، یعنی در نهایت هم بخوای همین رو راجبش نگاه کنی، کاملا شخصیه. من این کارو میکنم که خودم خوشحال باشم. من اگر برای مادرم کاری میکنم، برای خواهرم کاری میکنم، اونها من توقع ندارم. من این کارها رو میکنم چون خوشحالی اون سوختیه برای ادامه دادن راه زندگی من و خوشحال بودن من. این خیلی درسته، نگاهت درسته که تو میای میگی انتخاب دارم میکنم درسته. برای اینکه لذت بیشتر تجربه کنم، برای اینکه زندگی بهتری برای اونا فراهم کنم این کار انجام میدم. ولی زاویه من میدونی چیه؟ مسئله فشاری که این داره میاره. آقا تو میتونی، من میتونم، منم همینطورم، منم شرایط مشابه تو رو دارم. منم بچه کوچیکم، 2 تا خواهر 8-9 سال بزرگتر از خودم دارم، ولی چون تک پسرم خیلی مسئولیت ها افتاده گردن من. درسته. چاره‌ای هم ندارم، باید گردن بگیرم. همیشه هم میگم آقا من نکنم کسی دیگه ای نیست انجام بده، برای همین انجامشون میدم. ولی نکته میدونی چیه؟ اون بار و فشار روانی که داره روی من و تو گذاشته میشه توسط خودمون، به خاطر اون آموزه‌ای که داشتیم، به خاطر اون خورده فرهنگی که داشتیم، تو فرهنگی که پرورش پیدا کردیم، تو خانواده‌ای که پرورش پیدا کردیم، شکل گرفتیم، رشد داشتیم. به ما گفتن که مسئولیت با پسر بچه اول پسر بزرگاست. این فرهنگ ها، این خب همین من دارم میگم آقا باید یه جایی بالاخره باب دیالوگ در مورد این موضوع هم باز بشه که اینا فشار میاره، فشارهاییه که خیلی ازش خبر ندارن. توی جوان 25 ساله که باید
آزادی عمل داشته باشی، چرا باید یکی از مهمترین چیزهایی که فیلتر میخوای بکنی تو زندگی، یکی از مهمترین دغدغه‌هات این باشه که این 2 تا 4 تا باید بخوره نخوره فلان باشه، اینجا مجبورم فلان کارو بکنم. دمت گرما، انتخاب کردی داری پیش میبری، ولی جامعه حواسش باشه. این چیزیه که تو فرهنگ ما اضافه کرده به یک سری از آدم‌ها، ولی تو همه جای دنیا به من ارتباطی نداره. دقیقاً. اصلا همینجا من آدم‌هایی رو میشناسم نزدیک به خودم، خیلی نزدیک، که به من میگه که تو اصلا کی گفته که مسئولی؟ یه نفر دیگه تو رو به این دنیا آورده و تو هیچ مسئولیتی نسبت به اونها نداری، تو باید خودتو دوست داشته باشی. و من چی میگم؟ میگم که ببین اوکی، این حرف خیلی درسته ها، از لحاظ که رو کاغذ بخوای بنویسیش، خب ولی زندگی ما رو کاغذ نیست، یه دنیای خیلی عجیبه و من آدم‌هایی وجود دارن که خانواده‌ام بشن، از خودم بیشتر دوستشون دارم، بودن اونها رو به خودم ترجیح میدم. اگر این چیز وجود نداشته باشه، این آدما نباشن، من خودم رو دوست داشته باشم، هیچ امیدی به زندگی ندارم. تو که اصلا ویژگی شخصیتی یه سوال همیشه میپرسی تو برنامه، میگی کوزی کورنرت کجاست؟ آره. خب کوزی کورنر من خانواده‌مه، جاییه که اصلا همون کلمه سوخت، چیزی که داره به من انگیزه میده که به این دلیل زنده باشم و زندگی کنم، حالا بخوام پیشرفت کنم، این کارو بکنم، این حرکتو بزنم. مهمترین چیز برای من همینه که 2 نفری وجود دارن که من از خودم بیشتر دوستشون دارم، عاشقشونم، و اگر 2 نفر وجود نداشته باشن من خودم رو دوست دارم. مثل این طرز فکر این دوستمون که میگفت آقا تو خودتو باید دوست داشته باشی. من خودم رو دوست دارم، قطعا خودم رو دوست دارم، ولی 2 نفری وجود دارن که نسبت به من از من جلوترن برام، و اگر این نباشه من انگیزه‌ای اصلا ندارم. چرا باید زنده باشم؟ چرا باید زندگی کنم؟ و خیلی من موقعا میبینم توی خانواده‌هایی اصلا موظف میدونن اون بچه رو، تو باید کمک کنی، تو باید این کارو بکنی. توی خانواده من این شکلیه که این اتفاق میفته به خاطر اینکه من با این چیز خوشحال میشم، خوشحالی اونا باعث میشم خودم خوشحال بدونم. میدونی چی میگم؟ من اگه برای خواهرم آب نبات بخرم مجبور نیستم آب نبات بخرم، مثلا اون آب نبات اونو خوشحال میکنه، خوشحالی اون من یه حس آرامشی میده. گفتم بهت من خیلی رضایت خانواده‌ام برام مهمه از خودم، اینم همینه. همیشه اون خوشحالی اونا، رضایت اونا نسبت به من خیلی برام مهم بوده که خدا رو شکر هم خیلی خیلی اگه تو هر چیزی کم بودم، نصف نیمه بودم یا نبودم، تو این قضیه خیلی خوب بودم. خدا رو بابتش شاکرم و همین. این متاسفانه یه زاویه خیلی بدی نسبت به آدمایی که ذات کارشون جوریه که دارن دیده میشن وجود داره. آدما فکر میکنن این آدمایی هن که بی دغدغه‌ن، آدمایی هن که پول مفت در میارن، آدمایی هن که هیچ مسئولیتی رو ندارن، هیچ کار خاصی انجام نمیدن. حیفه دیگه. ببین کارهای ایزیمانی این شکلیه ها کلن. ببین آخه ایزیمانی هم نیستش که، از دید اون آدم ایزیمانیه. تو اگر امروز رسیدی به جایی که چه میدونم میتونی مثلا انتومن با یه کاری که 1 هفته برایش زمان بذاری به دست بیاری، 8 سال اشک و خون و آه و عرق ریختی تا امروز رسیدی به اونجا. آدم اینو نمیبینن، امروز تو رو میبینن، فکر میکنن از اول همین بوده. داره یه کانتنت تولید میکنه طرف، مثلا انقدر پول در میاره، داره یه استریم میذاره، انقدر دونیشن جذب میکنه. من خودم این که داری میگی این بک استوریه رو که میگی آقا یه گذشته وجود داشته که الان تبدیل شده به ایزیمانی، من عرق نریختم، من خیلی همه جا بودم. یعنی عرق ریختی، اونم یه جور عرق ریختی. آره حالا دیگه اینم میشه یه تعبیر. من یه سوالی دارم، چرا بچه 14 ساله باید از درس و مشقش بزنه، از عشق و حالایی که با دوستای هم مدرسه ایش میتونسته داشته باشه بزنه، بره توی شهرداری اجرا کنه، بره توی تلویزیون اجرا کنه؟ آره. هر چقدر بگی من دنبال توجه بودم، فلان بودم، بسیار بودم، ولی یه مسیری که 99.9% آدم ها نمیرن سمت تجربه کردنش، تو انتخاب کردی رفتی تجربه کردی. تفاوت اینه. عرق نریختی. عرق مگه حتما عرق ریختن باید با کار یدی باشه؟
تو چقدر تو موقعیتی قرار گرفتی که یه آدم 40 ساله تحقیرت کرده به خاطر اینکه مثلا یه بچه 13 ساله بودی؟ خیلی سنم خیلی خب منم پاگیر همینطور. میشد. من چون این فضاها رو زندگی کردم، تجربه کردم، میتونم درک کنم آدما رو. بقیه چون نه تجربه کردن، نه شنیدن، نه دیدن، براشون چیزای خیلی لکی و به درد نخور این محسوب میشه. همه جا بودنه برای من کلید کارم. ببین من متروی خط 2 علم و صنعت دم خونه ما علم و صنعت بود. من شوت کردم تو مترو دیگه. خب عاشق مترو هم بودم و مسئله رفت و آمد هیچ وقت برام دغدغه نبود. بعدم که بی آر تی اومد و اینا دیگه اصلا خوراک. ببین من واقعا توی مترو و بی آر تی بزرگ شدم. ببین میرفتم اینجا اجرا دادم، شهرداری اجرا گذاشته خودتو برسون دیده میشی فلان. میرفتم اونجا پاشو بیا فلان سالن اینجا اینجوری کردن، گروه آوازی آدیشن گذاشته بود. ببین واقعا مسیرها برام یه چیز شیرین و کوتاه بود و میرم مثل گوله چپ و راست چپ و راست چپ و راست. من اولین ماشینمو بعد از عصر جدید گرفتم دیگه. تا قبل از اون گواهینامه داشتی؟ فکر کنم هنوز نگرفته بودم. ماشینم گرفتم آره یک سال زودتر گرفتم. گواهینامه رو بعدش گرفتم. بعد برو بیا الان من کیا اصلا الان مهم هلیکوپتر بدیم اصلا حالشو ندارم اینجوری اون برام. و اگه به من بگن برداشت چی بوده این ایزی مانی به قول خودمون، میگم برداشت اون بوده. ببین واقعا خودم شگفت زده میشم الان یه سری چیزا یادم میندازن. بابا خود تو اونجا فلان بودی. بابا بچه 14 ساله روتینش چیه؟ صبح بره مدرسه بیاد غذاشو بخوره بشینه پای بازی، بخوره بشینه پای خوابیدنش، بشینه پای درس و مشقش. آره دغدغه اینو من باید داشته باشم. منم بگم من درس رو ول کردم. اینو یه زنجیر رو اینور باز کردم که خیلی ریسک و خطر بزرگی بود برای یک انسان، برای یک پسر در یک خانواده ایرانی که تو الان هر چقدر خانواده در اون تاریخ روشن فکر باشن و اینا، ول کردن درس خیلی چیز ترسناکیه. هنوزم همینه. تو چی میخوای درس رو ول کنی بری دنبال کار؟ ببین اصلا من هنوز دارم فکر میکنم که دیوانه تو به خاطر آدیشن گروه آوازی تهران سر امتحان نهایی الکترونیک نرفتم. شهریورم نرفتم. دیم رفتم افتادم که در نهایتم به خاطر این معافیت موقتم تا این کارت چیز خیلی طول میکشه بیاد کارت معافیتت. تو اون فاصله باید یه کاری بکنی. رفتم مدرسه شبانه ثبت نام کردم اینا که معافیت تحصیلی بگیر، که معافیت تحصیلی این وسط تا کارت برسه و اینا وقفه نیفته. خیلی کار عجیبی بود. خیلی بخش زیادشو مدیون مادرم، اما که اوکی گیر میداد بهم، ولی تهش چراغ سبز میداد دیگه. برو هر کاری میخوای بکنی بکن. زورش نمیرسید راضی میشد یا قانعش میکردی؟ آخه قانع کردنی وجود نداشت. چجوری میخوای قانع کنم؟ نه من قراره پولدار شم بذارید من برم، مثلا من قراره نمیدونم بازیگر. چی میخوای بگی مثلا خانواده قانع بشن که درس رو ول کنی؟ هیچ چیزی وجود نداره که تو بخوای درس رو ول کنی. ولی داشت میدید عمل کرد و دیگه که من همش دارم میرم فقط میافتم گند میزنم تو درسام. ولی اینور داشتی آروم آروم موفقیت امید کرده بود از اینور. آره ببین اونم خب یهو نگرفت که خیلی طول کشید. مثلا شاید تیک اولی که به رسمیت خورد این بود که مامان من مثلا اومد اولین کنسرت با گروه آوازی تهران رو توی تالار وحدت دید که نه این رفت رو استیج. آره میلاد عمرانلو این رفت رو استیج، اتفاقایی داره میفته میدونی. تا قبل اون میگه خب چی کار کنی؟ عصر جدید هنوز اتفاق نیفتاده بودی؟ نه عصر جدید بعد از آره من سال 96 چند سالت بودش اون موقع رفتی عصر جدید؟ فکر کنم 14-15 ساله بودی. 96 چند سالم بوده من؟ متولد چندی؟ 78. 16 سالته. آره 96 18 سالته. نه به سن قانونی نرسیده بودم. داره اشتباه حساب می‌کنم. من الان 24 سالمه. چون یادمه که بعدش خواستیم با گروه بریم اجرای دبی، اجازه مادر منو گرفتن. بعد میگرفتم برای سفارت. دیگه. آره. ولی میخوام بگم که خب وایسا
یعنی تو قبل اینکه حتی مثلا 16-17 ساله بشی، قبل اینکه من فکر میکردم شروع همه کارا با عصر جدید بود. نه اتفاقا یکی از، یعنی در میان صدها خوبی عصر جدید، یکی از بعدیاش که فکر کنم یه جا دیگه هم گفتم این بود که همه شروع از اون دیدن، در صورتی که پشت داستان خیلی اتفاق افتاد. یکی از بزرگتریناش همین گروه آوازی بود که من رفتم آدیشن دادم، دقیقاً هم روز امتحان نهایی الکترونیک هم بود، الکترونیک تخصصی بود و نرفتم سر امتحان، رفتم آدیشن دادم. میلاد عمرانلو دید و اونجا هم هیچی بروم نیاورد که مثلا خیلی خوبه، گفت برو و بعد بهم زنگ زدن که تو قبولی. اوکی، خیلی چیز underratedی بود گروه آوازی، هنوزم هست. خب underrated، خیلی خاص پسنده، ولی اعتماد به نفس به تو داد، اعتماد به نفس داد و باعث شد یک سری افراد در واقع دستن در کار منو ببینن. کنسرتی که من اولین کنسرتم با گروه آوازی بود، کنسرت مشترک ایران فرانسه بود. خب رهبر از فرانسه اومد و ما فردای کنسرت توی سفارت فرانسه توی نوفل و شاتو اجرا داشتیم. ببین برای یه پسری مثل من درس و ول کرده تو اون شرایط، رفت روی روی استیج تالار وحدت، بعد رفت تو سفارت فرانسه، تیکا داشت تو سر مامانم میخورد دیگه، اومد دم سفارت فرانسه دنبال من و فلان و اینا. بعد پشت سر اون رفتیم کروفست دبی مسابقه. اتفاقا بخش اصلی و مدیون میلاد عمرانلو و گروه آوازی هم. یه بخش مهمش این بود که من وسط 10-12 تا انسان بیش از حد باسواد قرار داشتم. آدمایی که هنوز تو کارهای من خیلی بهم راهنمایی میکنن، خیلی باسوادن، افراد بسیار دستچین شده توی موسیقی بودن و باسواد، گوشای قوی، خیلی توی در واقع سواد موسیقی هم برای من تاثیر داشتن، چون من یه چیزی روی کاغذ یاد گرفته بودم اما در عمل نمیفهمیدم این چیه، تا اینکه لای این آدما قرار گرفتم، بین این آدما قرار گرفتم. تو یادته چجوری متوجه شدی که اون آدیشن گذاشتن؟ بله اوه شیت، لابلای اون همه آدم عجیب، معلم‌های عجیبی که من هنوزم خیلیشون برام درک نشده، یه آقایی بود به خاطر حافظه ضعیفم اسم شریفش هم یادم رفت. اون خودش یه آدم خیلی درونگرایی بود و اینا، مثلا بهش گفته بودن این پسره که خیلی هم درسش بده و اینا این کارو میکنه. معلم مدرسه‌تون بود؟ معلم، بله فکر میکنم تو مکانیک عمومی بود، یادم نمیاد، فکر میکنم. اومد به هم گفتش که حالا سرچ کنم تو کانتکتام تو میتونه پیداش کنم. اومد من صدا کرد اینا، من گفته خیلی آدم چیزی هم بود، فکر کنم شمالی هم بود و اینا، خیلی درنگره بود. گفتش که اون کاریزمای معلمی رو خواست حفظ کنه. تو نمازخونه من صدا کرد، گفتش که من شنیدم که کارو میکنی، آفرین. منم میخونم هاش زد زیر آواز خوندن، یهو من کوپ کرده بودم، اصلا یه حسی داشتم، فکر کنم آدم جدی کاریزما، شروع کرد دشتی خوندن. گفت من یه گروهی رو میشناسم شبیه تو ان، گروه آوازی تهران وکافلا، میشناسی؟ گفتم نه من نمیشناسم. گفتش که اونام خیلی مثل تو هم با دهنشون صدا در میاره. گفتش که اتفاقا الان یه نیرو میخوان، یه بیت باکسر دارن جذب میکنن، میخوای هماهنگ کنن بری؟ که زنگ زد به یکی از اعضای اون گروه، فرزاد امیدی که لاین بیس گروه آوازی بود. گفتش که آره یه جوون جوالق اینجاست از این کارا میکنه با دهنش، میخوام بفرستمش. و اون آدم اصلا الان گفتی یه چک محکمی زدی تو گوشم، نمیدونم کجاست ولی خیلی این آدم اصلا یه جورایی همه چیز من مدیون این آدمم. چجوری جرأتش رو پیدا کردی باشی بری برای آدیشنه؟ این طرف هم اومدش کمکت کرد، جورش کرد، ولی آره. یه بخشش هم بالاخره سهم خودت دیگه. موقع من همه کاری میکردم. بچه 13-14 ساله پاشو بیا قبل تر از اینا من هی اجرای خورد مثلا توی کوروش مال بلک لایت لند بود، میگفت میخوای بیا اینجا مثلا اجرا کنی فلان. گفتم آره. یه اعتماد به نفس خوبی دارم من توی کاری که احساس کنم روش مسلطم، یه پررویی دارم. برعکسش هم اصلا کاری که مسلط نباشم روش خیلی بی‌اعتماد به نفسم. آدیشنم رفتم و فرزاد امیدی و همین آقای عمرانلو بود که اومدن گفتن اجرا کن و اجرا کردم و گفتن خب برو. رفتم، بعد زنگ زدن، خیلی عوض شد. اصلا یادم نمیاد، یعنی همینه تو دوست دارم، دست میذاری در یک نقطه های مهم فراموش شده. آخه آدم خودش متوجه نیست این آدم خیلی مهم بود، نقطه عطف دیگه تو اون اصلا فضای عجیب. این آدمو ولش کن، ما یه ذره برگشتیم عقب. یه جای دیگه هم برگشتی گفتی من برای اینکه بخوام اون اجرا رو برم قید آزمون نهایی فلانم رو زدم.
آره اینا جفتش الان 2 نقطه عطف جالبه. آره خیلی عجیبه ها، بین اون همه معلم یه نفر اون وسط یهو پیدا شد، جایی که همه یه مقدار طرز فکر مذهبی تری داشتن، یه مقدار اصلا مقدار زیادی بسته بودن، مسخره بازی چی. این آدم واقعا زندگی منو عوض کرد. امیدوارم هر جایی که هست همیشه بهترین زندگی رو داشته باشه. ما اینقدر ساده و راحت میتونیم رو هم دیگه تاثیرات عجیب غریب بذاریم دیگه. آره با یه اشاره کوچیک تو میتونی زندگی یه نفر رو عوض کنی. همونقدرم بد یا خوب. آره چون ما داشتیم به هنرستان آزادی فلسطین آقای باقری، معلم مکانیک عمومی هم بود، منو دلغک خطاب میکرد. یه بارم یه کتک خیلی بدی زد که همکلاسی منو زیادشونه، که انقدر من عقده داشتم نسبت به این اولین کنسرت که همین گروه آوازی بود، براش بلیط رو رفتم مدرسه آزادی فلسطین دادم بهش، گفتم که تشریف بیارید. نیومدم البته، ولی مهم نی اکت آره یکی میشه اون، یکی میشه اون آقا. یکی نکته خنده‌دار میدونی چیه؟ اینم مشابه همون داستانی که خود من برات تعریف کردم. بعد 10-12 طرف رو لینکدین گشته منو پیدا کرده، برای من یه دونه پیغام اینطوری فرستاده، بری بهش بگی که آقا مثلا تو باعث شدی اینطوری. کار خاصی نکردم، خودت کردی. آره خیلی میشه به منم میگن تو این کارو کردی، تو اینجوری کردی. آره دیگه قشنگ ببین این مدلیه دیگه. اگر تو آدمی باشی که دهنده باشی، که تو حالا این ویژگی بارزت هم بود دیگه، من دنبال اینم که یه کاری کرده باشم اون بغل دستیه تو حسرت نباشه، وقتی من مردم فراموش نشم، تأثیرم بمونه، اثرگذاریم بمونه. توی فضای خانواده این مدلی هم، توی دوستام این مدلی هم. حالا این ویژگی بارز شخصیتی خودت هم ها. تو کل زندگیمون بیایم مرور کنیم، بارها شده آدم‌های مختلف که مسیر زندگی ما رو زیر و رو کردن با خیلی چیزای ساده. یکی از مهمونا داشت تعریف میکرد، میگفتش من توی یه ایونتی فلان کارآفرین رو دیدم، بهش برگشتم گفتم من رفتم مثلا ترکیه فلان دوره رو گذروندم اومده. بعد ازم پرسید فکر نکن رفتی مثلا اونو گذروندی الان قراره پولدار شی. گفت نه منم فکر نمی کنم پولدار شم، فقط گفتم من فلان چیز رو رفتم گذروندم. بیا با استاف من همچین چیزی رو که یاد گرفتی بیا یاد بده. زندگی این بچه مثلا 23-4 ساله رو زیر رو کرده. هیچ کاری هم میتونن نکنن، یعنی کار خاص نیومده به پول بده که میدونی، نیومده. من تازه پولم داده، تازه بعدش هم چند سال همه شعبش تو کل ایران فرستاده. یعنی دارم میگم چقدر میتونه ساده یه بچه 23-4 ساله رو یه جوری هول بده که الان به خودش اومده میگه، توی خود کوزی کورنر گفت آقا من بذری که 10 سال پیش کاشتم و امروز دارم برداشت میکنم. ولی این میشه نقطه عطف. دقیقاً هم تضاد داره ها. من از اسم بردن خیلی ابایی ندارم. تایم خیلی قبل از این چیزا که داریم راجبش حرف میزنیم من خیلی آتش اینو داشتم که کاری بکنم دیده بشم، برم روی استیج. یه رفیق داشتم محمد صفار اومد گفت حسن ریوندی رو میشناسی؟ گفتم آره. گفتش که یه آشنا دارم میره توی مراسمای این ارگ میزنه، خواهی حیف کنه. آره ببینمش، فقط ببینمش. توی شاندیز توی آجودانی اگه اشتباه نکنم این اجرا داشت، این اجرای چیز دیگه شوهرمه. بعد تموم شد اجراش، اومد بره از آسانسور، هم دنبالش. من نمیتونستم اینو گیر بیارم. بعد برداشته بودم سری ویدیو آماده کرده بودم مثلا نشون بدم که ببین من این کارو میکنم. اینو من بالاخره توی آسانسور خفت کردم. چند سالت بود؟ نمیدونم، همون نوجوان بودی دیگه. آره دیگه. من مثلا همون بچه سرطانه که داریم سوم راهنمایی و سال اول توی آسانسور من اینو خفت کردم با یه خانم عجیب از این چیزا که داره آقای ریوندی خیلی. من این خانومه رو به زور زدم کنار تو آسانسور، گفتم آقای ریوندی من کیام این کارو میکنم اینجوری میکنم و اینا. حاضر نبود نگام کنه و گفتش که تهش گفتش که برو درس تو بخونی، نون آب نمیشه. خب شوخی نکن. این یه آدم تو همون بازه معلم چک زد بهم. نه اینو میخوام راجع به همون تاریخ صحبت کنم. چکو زد دیگه. به هر حال من حالم بد میجوری که حاجی گند زد طرف بهم.
همون تایما آقای حمید ماهی صفت رو یادته؟ بله من دیدم این برداشته یه مقدار فید اوت شده بود، یه کوچولو فلان و اینا. سر اگه خاطرت باشه سال 88 بنده خدا رو بخاطر که عده یه نفر رو در آورده بود برداشته بودن ممنوع تصویرش کرده بودن و اینا، خیلی فید اوت شد. آره اینو یادم نمیاد. آره ادای رفسنجانی و احمدی نژاد در آورده بود، بعد این پخش شده بود و اینو ممنوع تصویرش کردن سفت و سخت. آره خب ایناشو نمیدونستم. آره این بنده خدا خیلی فید اوت شد و جاش اومد حسن کچل گرفت. بعد من واسه این بنده خدا رفتم تو پیج اینستاگرام، داشت نوشته بود که پیغامگیر، یه شماره گذاشته بود. من با تلفن خونه زنگ زدم، کلی دریوری من فلان خاطره تعریف کردم، من کیام اینجوری میکنم با بیت باکس، شما میدونید چیه، اینجوریه اونجوریه فلان. پیغام گذاشتم و رفتم. شب ساعت 9 شب تو خواهرم گفتش که بیا دوستت زنگ زده. دوستم کی فلان؟ دیدم ماهی صفته خودش زنگ زده بود. تازه زنگ زدیم بنده خدا، خیلی هم مذهبی صحبت کرد. اون موقع مذهبی بک‌گراند. آره به من گفتش که ببین پسرم، پیغمبرم میخواست راه جدید رو نشون بده به آدما، پاش وایستاد، در واقع تأکید کرد تو هم راه جدیدیه، باید پافشاری کنی روش. همین. نه اومد مثلا به من استیج بده، مثلا من تو ذهن خودم داشتم میگفتم زد و بند کنم اینا، به من بگم بیا رو استیجمون. 4 کلمه اصلا کلیشه‌ای هم گفتا. انقدر من حال کردم که ماهی صفت زنگ زده خونمون. بابا ماهی صفت مثلا زنگ زده خونم، ماما ماهی صفت زنگ زده. خیلی کوچیکه، هم اون رفتار هم این اثر اونو ببین، اثر اینم ببین. چرا من توی استریم همیشه سر این قضیه دعوا داشتم و همیشه هم سرش دراما داریم که میگم آقا چرا نشستی داری فوش خواهر و مادر میدی با اینکه میدونی مخاطب 13 سالشه، ابری 14 سالشه؟ چرا داری حرف از دراگ میزنی؟ چرا داری میگی من فلان چیزو تجربه کردم، من رفتم تو جنگل فلان چیزو زدم؟ بابا تو میدونی 13 سال پشت اونه، 14 سال پشت این استریمه. ولی نکته اینه که زمان خودش چقدر تاثیرگذار بوده. چون تو مثلا 13-14 ساله یه بشکن برات یه بشکن نیستش، خراب شدن تمام آرزو و آمال توه. آره و اوکی حرف اون مثلا باعث نشد من برم تو در و دیوار افسردشم برم رگمو بزنم که، ولی تو دل تو چنان خالی کرده. آره من خب همون قدری که ماهی صفت زنگ زد من احساس قدرت میکردم. و اصلا یه چیزی، اصلا خود جمله هم ولش کن، رها کن. همین که داره به تو یادآوری میکنه آقا فکر نکن اومدی توی این کار با یه بار دوبار تلاش بهش خواهی. آره جمله کلیشه‌ای بود ولی مفهوم خودشو داشت، تاثیر خودش رو میذاره، اومد به زبون خودش و مذهبی اینا گفتش ولی مفهوم داستان مشخصه. و میخوام بگم یه موقع‌هایی کوچکترین رفتار، کوچکترین حرف، آقایون خلق الله، کوچکترین حرفی که اصلا به نظر تو مهم نیست چه اهمیتی داره، میتونه یه تأثیر بزرگ بذاره تو زندگی یک فرد. من این الان با چند تا مثالی که تو زدی من دادم داریم میبینیم خیلی چیزا مشخصی، خیلی مهمه. بعضی وقتا من مثلا دایرکت و اینا مثلا میبینم ریکوست رو نگاه میکنم، خیلی موقع مثلا میبینم با گوشه مامانش پیام داده من آرتین هستم 7 سالمه، مثلا جواب میدم منم کیا هستم 24 سالمه. خیلی کوتاه و اصلا مسخره. خب ولی مثلا میگم اون الان ببینه چقدر حال کنه، ذهن اون یه اتفاق مهمی بیفته. اصلا بذار یه چیزی رو با هم مرور کنی. دیدی مثلا تصادف میشه، دعوا میشه، آدما وای میستن همینطور صف کشیدن. فکر میکنین برای چی این کارو میکنه؟ جذاب تماشای؟ نه، میخوان یه قصه داشته باشن، برمیگردن پیش دوستاشون، تو خانواده، تو کامیونیتیشون تعریف کنن. آره. حالا تو قصه داری میدی به اون بچه 7 ساله تو جمع خودمونیشون، دایرکت دادم با اینستاگرام. آره. مامانم طرف. ببین دارم میگم بیسیک ترین چیزا آدم 50-60 سالش نیاز داره، بچه 2 سالش هم نیاز داره. همون توجه هست که داری میگی. آره. میخواد توجه رو بگیره، به پلتفرم و فضا و به قصه احتیاج داره. آره. تو قصه بهش بده، قصه بهش میدی، تو بهش یه تلنگر بده، تو به جای اینکه بزنی زیر گوشش پشتش یه دونه بزن بگو آقا دمت گرم خسته نباشی. تو به جای اینکه بهش بگی که وظیفت اینه، مسئولیتت اینه، باید برام فلان کارو بکنی، وقتی داری میبینی انتخاب میکنه بگو آقا دمت گرم، میدونم مسئولیتت نیست
میدونم داری فشار میکشی، خودت رو عقب میندازی، زندگی خودت رو کامل نمیتونی زندگی کنی. درسته. دمت گرم. همین چیزای کوچولو رو وقتی ندید نگیریم به خدا اصلا زمین تا آسمون مدل زندگی کردن و فکر کردن و رفتارمون با هم دیگه متفاوت میشه. یادمون میره دیگه. یادمون میره و به خاطر چیزای کوچیکی مثل ویو دیده شدن دست به هر کاری میزنیم دیگه. این خیلی بده. این خیلی بده. خیلی بده. بریم سمت جنبندی؟ بله حتما. تو این گفتگویی که داشتیم با هم مرور کردیم ببینیم که چرا کارهای تبلیغاتی کیاروگینی امضا داره، چجوری امضا داره، فرآیند کاریه رو با هم دیگه مروری داشتی. اومدیم جلوتر در مورد خودت، ویژگی‌هایی که داری، مدل نگاه کردنت به ایده ها، انتخاب کردنشون، اینکه بر اساس چه پارامترایی داری هی سویچ میکنی از یه فضایی که تجربه کردی به نظر میرسه اگه توش میموندی میتونستی حسابی بهتر کنی، رها میشی، رد میشی، میری سراغ تجربه کردن یک فضا و یک سری ایده ها و پروژه های جدیدتر. رسیدیم به چند تا پارامتر ثابت که برای من جذاب شد بدونم با اونها چه چیزهایی رو به دست میاری. اونا رو با هم مرور کردیم. اومدیم جلوتر، فلش بک زدیم ببینیم کل این اتفاقا از کجا شروع شده، چجوری شروع شده. به چند تا نتیجه جذاب و باحال رسیدیم. چند تا نگرش جالب رو متوجه شدی. در مورد اونا با هم دیالوگ کردیم. به نظر من که کلاً مسیر گفتگومون مسیر گفتگوی جذابی شد. دمت هم گرم واقعا. به من که خیلی چسبید. فکر میکنی چیزی هست از قلم افتاده باشه بخوای مرورش کنی، در موردش صحبت کنی؟ بگو که بعد سوال آخرم رو بپرسم. نه حرف خاصی ندارم، ولی یکی از چیزهایی که جدیداً یاد گرفتم، مهمترین درسی که الان در زمانی که این برنامه پخش میشه من 25 سالم شده فکر کنم. حالا کی مگه؟ اسفند. و فکر میکنم بزرگترین درسی که در 24 سالگی گرفتم و بخوام بگم اینه که ما همیشه اطرافیانمون وقتی توی یک مسیر اشتباهیم، این مسیر اشتباه میتونه یه شغلی باشه که داریم انجامش میدیم و دوستش نداریم، میتونه یک رابطه‌ای باشه که میدونیم تاکسیکه ولی جرأت پایان دادن بهشون نداریم. نصیحتی که اطرافیان به ما میکنن اینه که حالا وایستا، حالا صبر کن، حالا وایستا، خودش ببین خدا چی میخواد. ولی 24 سالگی به من یاد داد هر چی دیرتر از قطار اشتباه پیاده بشی هزینه برگشتت به خونه بیشتره و این یه واقعیته. بله. هر چقدر که فکر میکنی اوکی توی یه رابطه اشتباهی، توی یک شغل پست اشتباهی و هر روز به خودت میگی حالا بذار صبر کن، بذار ببینیم چی میشه، خدا بزرگی، بذار یه نشونه‌ای بیاد. دقیقاً داری یک مسیر اشتباه، یک قطار رو با خط اشتباه سوار شدی و هی داری میگی حالا بذار پیاده میشم. هر چقدر دیرتر پیاده بشی هزینه اسنپت به اون مقصدی که داشتی بیشتر میشه. این یه واقعیته. و هر چیزی و هر موقعیتی که الان توشید در حال انجامشید و میدونید که اون چیز، اون شخص مال شما نیست، باید هرچه سریعتر اقدام به تغییرش بکنید. نمیگم حذف، باید اقدام به تغییر دادنش بکنید، چون 100% اون زمانی که داره اشتباه خرج میشه بهایی داره که شما باید بدید. و این دستاورد من بود، چیزی بود که میخواستم بگمش به عنوان حرف آخر. خیلی صحبت خوب و درستی بود. باید یادمون بمونه، حالا تو داری اینو میگی، اصلا کل زندگی همینه. خیلی زودتر از چیزی که تصورش رو کنیم، توقعش رو داشته باشیم، ممکن به خط پایان برسیم. حالا دوست داریم چه مدلی زندگی کنیم؟ دوست داریم با مرگ آگاهی زندگی کنیم، بدون حسرت زندگی کنیم، یا برسیم لب خط پایان و ببینیم 1001 تجربه‌ای که دوست داشتیم و تجربه نکرد؟ دمت گرم. قربونت. این گفتگو رو به کی تقدیم می‌کنی؟ فکر میکنم همون کسی که اسمش خیلی اتفاقی اومد و بدون اینکه یادم باشه واقعی ترین معلم زندگیم بود.
همون معلمی که اسمش اومد ولی اسمش یادمون نبود، تقدیم میکنم به اون. بچه هایی که با من هم دوره بودن قطعا ایشون یادشونه. من خیلی توی اسم ضعیفم، خیلی خیلی ضعیفم، ولی دلم میخواد اگر میشد این گفتگو رو تقدیم کنم به گوش اون آدم برسونم و تقدیمش کنم به اون. آره اگر تونستی بگم پیدا کن براش بفرست. آره واقعا یه هدیه هم روش بذار. واقعا آره. اصلا فکرمو درگیر کردی، چون یه بخش از یه سکتوری از مغزم بود که پاک شده بود و یهو با یه سوال گفتی که خب پس از کجا مثلا، یا مثلا آدیشنه. آره اصلا آدیشن از کجا رفتی تو؟ مثلا این یادم نبود. آره این آدم مؤثر رو دارم میگم که به من چسبی. قربونت. مرسی به کوزی کورنر اومدی. همینطور فردا باشم. مرسی از دعوتت. قربونت. همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. خواسته همیشگیمون برای تبدیل شدن کوزی کورنر به یه برنامه بین‌المللی، ما به کامیونیتی بزرگتری احتیاج داریم، به جامعه مخاطب بیشتری احتیاج داریم. دنیا مسیرش به این سمت رفته که نگاه میکنن ببینن تعداد مخاطب یک پلتفرم، یک مجموعه، یک رسانه مستقل چقدره تا بعد تصمیم بگیرن درش شرکت پیدا کنن، حضور داشته باشن یا نداشته باشن. با پیشنهاد دادن ما به دیگران، با عضو شدن توی پلتفرم‌های مختلف ما، تعداد مخاطبمون و کامیونیتیمون رو بزرگتر کنیم. خیلی مراقب خودت باش. به زودی میبینمت. Cozy Corner.